با نمایان خدا در خدمت شما عزیزان هستیم. بازی بین تیم اسپریت در برابر وایتالیتی بلاست پریمیر اسپرینگ فاینالز مرحله سمای فاینال رو شاهد هستید. مپ اول میراژ که توسط تیم اسپریت پیک شده، مپ دوم داستو برای وایتالیتی خواهد بود و مپ آخر در صورت لزوم آنوبیس پلی خواهد شد. بریم برای پیستول ران ببینیم چه استراتژی مد نظر دارن تیم اسپریت سمت تی ساید. گوشی هم سایلنت میکنیم کسی مزاحم نشه. زایی به خط نگه داشته. استک 3 نفره بازیکنه اسپریت خط رو باز میکنن. اینجا اسپریتی اومدن روی بام ساید. فلیمز روی بام ساید سعی داره فرگ بزنه. خطرناک فایت فیس تو فیس. فلیمز موفق. نفر آخر چی رو تو موقع تگلسه قرار گرفته. این پلیر و میزی کارشو تموم میکنه و بدین ترتیب نخستین امتیاز برای وایتالیتی توی اسکوربورد ثبت میشه. سوال بابا اول فصل some of the best players in the world, not just those top two you mentioned, Harry, but star-studded rosters on either side. میریم برای راند دوم فول ایکو. فقط یه دونه فرک تونستم بگیرن. اینجا زایبو سمت وسط در حال شیطنت. ایپکس در نزدیکی حضور داره. سمت شورت هم اسپینکس خطو باز کرده. فلیمز چک میکنه به موقع خط تتریسو یا خیر این اتفاق میفته. موفق. فلیمز روتیشن به سمت پیت. 3 بازیکن دیگه لردستان تا کلن هرچی دارن میدن دانک. هرچی دارن میدن دانک. روتیشن هم انجام شد. اینجا اسپات میکنه نفر اول رو. فلیمز. ایپکس هم اونجا حضور داره. پاسیو. ایپکس موفق. دانک فرگ میزنه اما نو نیوز. ساغول علیرضا ساغول بلد نیستن هاشون استایدر. این کاره نیستن به اون استراتژی مال ما. آخه این چه پدیه تو با این سیس خجالت نمیکشی؟ الان پوست گوزنی پوست کروکودیل چیزی بذاری زیر دستت با اون سیس آخه. فلیمز اگریسیو سمت آندر. 2 بازیکن به سمت بیابس. پوزیشن ها رو هولد کردن. فلیمز چه خط خوبی رو نگه داشته اون بالا. اگر فلیمز میخواد بیشتر بره چه ریسکی تایمینگ اینجا خیلی مهم خواهد بود. دانک اونور شکار کرد فلیمز و قبل از اینکه ایپکس فرگ خودش رو بگیره. خط آندر رو نگه داشته بود. زایبو روی بام ساید. یه پوش پاسیو سمت تاپ مید. ایپکس موفق. دابل کیل برای این بازیکن. آندر رو پرتاب میکنه. برمیگردن عقب. کنترل در دستان بازیکن وایتالیتی. 3-4 ادوانتج رو از دست دادن بازیکن اسپریت. کاپر و ماجیکس هنوز موفق به گرفتن فرگ هم نشدن. اسموک رو رفرش میکنه ایپکس. روتیشن به سمت بام سایت ای جایی که اسپینکس حضور داره. زانتیکس جدا از 2 هم تیمیش در که سنگین. یه اسموک دیگه اومد تو آندر. اسموک سوم هست که اینجا کردن. رفت اومده بیرون. دونک در نزدیکی تتریس. اسپینکس تایمینگ خیلی مهمه. اسپینکس موفق نفر رو شکار میکنه. خود اسپینکس دابل کیل برای این بازیکن و فرگ آخر دن. ایپکس خط درستی رو نگه داشته و چقدر اذیت کردن آن درو. چقدر اذیت کردن آن درو. درساتو خوب گوش ندن به والله. It's a star role. You want your best rifler there, but the argument is, well, you need all that information. You need گلاک درگن تتو جز اولین گلاکاستا. خیلی قدیمیه. Re-aggro top mid, triple cycle smoke lower. Spirit don't even get to play.
It's a reassuring look for Vitality to start this series off. 3-0 نتیجه بازی تا به اینجای کار. تک 9 و جلیل. اوضاع مالی بسیار خراب. به مثال یک فیلم تراژدی استیم بایران. آخ این نید اگر تایمینگش خوب باشه. اوفی 2 تا جانباز 50% یه نید دیگه اینجا شاشه کار قراره داده میشه. خطا نگه داشته برای کاور اسپینکس. فیف سنگین مزی او هم ناموفق. 2 فرق پی برای بازیکن اسپریت. حالا دایو از راه رسیده. خطا نگه داشتن. دانک نمیتونه خوب کارسازی بکنه اما گچل اوتور چاپر موفق 2-2 میکنه روند کار رو اما یه جورایی لاکداون شدن روی بام سایت. فلیمز به دنبال شکار. دو بازیکن جدا از همدیگه دارن بازی میکنن. ایپکس و فلیمز. ماجیکس میره برای پلنت C4. چاپر حتی ورودی کیچن رو نگه داشته. این پلیر چیره دست چقدر بد بدن خطو باز میکنه. موفق نفر اول شکار میشه و این هم از ماجیکس طلایی. خوشگل بچه هنوز موفق به گرفتن فرگ نشده. این نیده اصلا حال آدم رو بد میکنه تو بازی. اینجوری نید میره تو باچه آدم. یه جا وایستادی برای خودت یهون یه چیزی اومد زیر پرپاچت. آفتاب بدم خدمتون. چطوری امیر؟ هلو. درخواست اولی تاکتیکال تایم اوت گرفته میشه برای تیم اسپریت. Yeah, 0.76 rating on Dust 2, which is of course our second map of the series. So there definitely has to be changes for Spirit coming into this important playoffs match. We haven't seen. بلست مرده بود واسه اون میجرش هم چین تروفی بذاره اون ترش آشغال پلاستیکی رو گذاشته بود. Will that avoidance of EPL, will that lack of official practice come back to bite them when it matters? ترسناک هستن این چتت داداش. باقولو دایگو ارتاب آیتم چاپر این بار کمی سرعت آوردن بالا بازیکن اسپریت. سعی دارن زودتر بیان جلو. صدای جاپو فکر کنم گرفته توی آن به کانکتور. هم تا آندر هم نزدیک شدن با یک فلش خطو باز میکنه. ایپکس چاپر تو اسموک موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. این بار به سود تیم اسپریت. 4-5 شیرو 7 HP. Vitality have chipped away at one of those star pieces of Spirit, but they lose a lot of the map. Peeling back now all the way هنوز نتونستن فرگ از دست رفته رو ریکاور بکنن. زنبورهای طلایی یه مولی آندر. چاپر دیفنسیو و تایمینگی سعی داره بازی بکنه. پوزیشنش رو پیدا میکنه. اسمو که ویندو پرتاب شده هنوز از جا نیومده بیرون. حالا خط باز میشه. فلیمز موفق یه فایت تر و تمیز. زانتیکس به دنبال پرت کردن حواسا به سمت خودش. یه مولی جالبی نیست. فلیمز یه لحظه میخواد سوء استفاده بکنه از این مولی. پوزیشن گیری خطرناک متیو زایبو ریسکی بازی میکنه. ببینیم چک میکنه آندر رو یا نه. افتاد پایین. ای امان حتی ول کرده توی اسموک. فلیمز نزدیک بود اگه چاپر رو بگیره. فشار سنگین‌تر به سمت تیکت. فلیمز خطو باز میکنه در کنار مزی. خود فلیمز ها رو تموم میکنه این پلیره. چقدر بد بدن. سمی فاینال. چطوری آرنو؟ Making Spirit look timid right now with the clock biting them back yet again. Flames is hitting all the transfers right now. از این پدا دانلود این پدا. Ferocious looking Vitality in this semi-final. We're only 5 راند ششم امتیاز 5 برای وایتالیتی. وضعیت مالی خراب. تک ایکی در دستان دانک طبق معمول. ماجیکسی که هنوز موفق به گرفتن فرگ نشده. این توپولو زیبا.
زانتیکس کمی شیطنت به دنبال گرفتن فرنگ. اپکس این بار کمی وارد جلوتر اسموکی ویندو رو رفرش میکنه. شیرو اسموک تاپکان هم پرتاب شده. 4 پلیر سمت وسط کنترل میده در دستان تیم اسپریت. زایوو آمار ویندو رو ندارن. اسموک تاپکان باری دیگر رفرش شده. 35 ثانیه بیشتر زمان باقی نمونده. اسپینکس و مزی یه ذره پوزیشنشون خطرناکه. اون هدشات انگل هم هست، مخصوصا هدشات انگل میتونه خطرناک باشه. دانک موفق تو گرفتن یه فرگ دیگه. اینجا ماجیکس رد میشه از روی مزی. مزی داره چی کار میکنه؟ ظرف اصلی رو بغل کن. ای آنلاکی. چاپر سمت وسط جنگل موفق دوبل کیل. حالا ایجیل تیم اسپریت خودی نشون میده. گندلات قزل. زایوو پوزیشنشو پیدا کردن. تلاش در سیف کردن اسنایپ داره که دانک اجازه این سیف رو بهش نمیده. چقدر بدون بال حد زدم. اون بنچیه قشنگ فرشته مرگ بالا سرش بود. هدشات انگل وایساده. اون انگل رو 100 ایکی میزنه. 100 ایکی میزنه اون انگل رو. و حالا درخواست اولین تکتیکال تایم اوت برای وایتالیتی. And so they want to right these wrongs. They don't want to let this be Spirit breaking back into Mirage. I'm just liking the look we're getting out of Vitality. Sure, that's the one round they concede. It's the one round they don't opt for mid control. So don't be surprised to see the pressure in this position. Dark. I mean, they've been continually fighting mid, even in man-down situations. So they know the value of this. زولو چی زد. Pog. ایو 5-1 نخستین امتیاز رو تیم اسپریت به بهترین شکل از آن خودش کرد و از اشتباهات بازیکنان وایتالیتی بهترین نحو استفاده کرد. یعنی سمت وسط نمجه خاصی به همراه نداره. چاپر باز هم شانس خودش رو امتحان میکنه. اسپری تو اسموک کانتر یه فلش اگریسیو داخل اسموک. موفق هم هستن توی گرفتن فرگ. فلیمز دوبل کیل میتونه تریپل بکنه. نه زانتیکس اجازه ادامه کار رو نمیده به این بازیکن. چقدر قشنگ بود این فلش. چقدر قشنگ بود این پوش داخل اسموک تاپکان. زایوو شاتو لند میکنه. این وحشی رو به دنبال گرفتن شکار، به دنبال گرفتن فرگ. زانتیکس ناموفق. 4-2 سمت شورت خطو باز کرده. فشار سنگین و اینجا هم اومد تیوکا رو تموم میکنه و 443 تا دمیجی که میره تو سر و صورت جوانی که اونجا بود. Done it with the AK twice. And I love it again, Vitality. They bait Spirit in, they allow them to take that quick mid-control. It's a flash through the connector smoke and no one's even covering, no one's even ready. Just Chopper hung out to dry. A hyper-aggressive CT side. No reason for Vitality to ایشالله که بگیره زد. they're in trouble. They've called 2 timeouts already in 7 rounds of this game. Doing everything they can to stem 4 تا زد. درخواست دومین تکتیکال تایم اوت برای تیم اسپریت. یه امتیاز گرفتن چه بلایی سرشون آوردن تو راند بعدی. Chopper's trying to hype his boys up. Vitality looked very composed on the other side.
6-1 راند هشتم. اختلاف 5 امتیازی توی اسکور بورد. زایوو روی AWP در کنار 4 امپوریبان، اونور شیرو روی AWP در کنار 4 AK-47. فلیمز اگریسیو سمت وسط، کمی اگریسیو البته، ادامه نداد خطش رو، سریع رفت به سمت کانتر. زایوو در کنار مزی دست به جنبون داداش. زایوو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ برای وایتالیتی. 4-5 ادوانتج در دستان این تیم. زایوو یه بار دیگه، یه تلاش دیگه موفق سمت شورت خط رو رد کرده. آیا زایوو به موقع متوجه خواهد شد یا خیر؟ حالا خط باز میشه. چاپر ظرف اسید رو باید بغل کنه این بازیکن و باز هم زایوو شلاقی که میزنه به تیم اسپریت، میچرخونه و میزنه. ای امان، ای امان، چه میکنه حاج متیو از زوایای مختلف. جیت شده بودن که زایوو الان زد، حالا کجاست؟ چاپر فرصت این رو داشت که این راندو یه جورایی به سود اسپریت اینجا اگر فرگو میگرفت میتونستن حتی بگیرن بامسانت رو، اما این اتفاق نیفتاد. سلام ارشی مخلصی. زایوو واو حواسش به همه چی هست. اما متیو باجی نمیده به کسی. چاپر با دیگل سمت وسط. اسنایپ این بار به دانک سپرده شده. آیا میتونه چند تا شات مشتی بزنه اون اسنایپ؟ آخه یه پاپ فلش سمت پیت. زایوو خط وسط رو نگه داشته. اینجا فیلیکو میزنه تو سر و تو صورت دانگ. 443 تا دمیجی که پاچید تو کانکتور. ای امان. زایوو کماکان خط خودش رو نگه داشته. سلاپا رو گرفتن، میره برای یک بریک. خطرناک. ایپکس در نزدیکی سرس. چاپر سعی داره خط رد بکنه به سمت جانگل. خیلی میتونه خطرناک باشه این پوزیشن گیری، این تایمینگ. پوزیشن بسیار کریتیکال و حساس. اگر بیاد سمت بی احساس خطری کردن به نظر بازیکن وایتالیتی. آخ آخ آیمان ایمان. ایپکس موفق ترید انجام میشه. ماجیکس سایپی که میزنی بازیکن، اما خبری نیست، خبری نیست. پوزیشن رو نگه داشتن. چطوری گلوتین؟ گلوتین خونده میشه نه؟ یه گلوتین هم چیز. اوف. دانک اومد بالا، یه تیر خورد تو سرش، رفت 2-3 لول برای مراحل بعدی زندگی. 8-1 اختلافی که داره بیشتر و بیشتر میشه. زایوو سرپنجه، آماده، آن فایر، آن پوینت. این پوزیشن کمی خطرناکه. چاپر اسنیکی به دنبال گرفتن فرگ. ایپکس یه بار دیگه شانس خودش رو امتحان میکنه، اما این بار جواب میده بازیکن وایتالیتی. آمار تتریس رو داشت. فلیمز اثبات هم کرده حریف رو. ماجیکس بامسوده به خالی. نه مزی اونجا حضور داره. هرچند این حضور میتونه خطرناک هم باشه، چرا که تا به اینجای کار که ظرف اسید رو بغل کرده. مزی زانتیکس در حال روتیشن به سمت بیابس خط رد کرده. ماجیکس میتونه حالا ادوانتج برای این بازیکن باشه. اومده روی بام سایت. مزی لعنت به کدوم شابدولی دانک اومد. دوبل کیل برای این بازیکن. 3-3 کنترل بام سایت رو هم از دست دادند.
خطرناک. آمار دانک رو حالا دارن. دانک از راه میرسه، اسفینکس رو انجام میده، 2-2 میشه روند کار. ماجیکس و زانتیکس برابر اسفینکس و مزی. سیفور حالا پلنت شده. زانتیکس از اسموک خودش استفاده میکنه سمت کیچن. ماجیکس خط شورت رو نگه داشته، 2 بازیکن در کنار هم. ادوانتج در دستان تیم اسپریت. سیفور پلنت شده، پوزیشن خوب زانتیکس. آیا میتونه از اینجا یه فری فرگ بگیره یا خیر؟ مزی به دنبال گرفتن فرگ. اینجا فری فرگ از آنش میشه. مزی ترید رو انجام داده. ببینیم آیا میتونه دیفیوز بکنه یا نه. زمان داره، سپری میشه، زیاد تایم نیست، اما آکار مزی اجازه نداد. مزی این پلیر بریتانیایی تنها بازیکنیه که توی این لول داره دانک دومی و چی زد. تنها بازیکنی که توی این لول داره بازی میکنه و نماینده بریتانیای کبیر علنا میشه گفت این مزیه. هستن چند تا دیگه ولی خب نو نیوز مزیه. چطوری سپرلو؟ همش گوشتی. راند 11 هم 9-1 اختلاف کوبنده ای رو شاهد هستیم توی اسکور بورد با توجه به اینکه این مپ هم پیک اسپریته. این قضیه میتونه تلخ باشه، میتونه سنگین باشه. چاپر این بار موفق تر. اوپنینگ فرگ برای این تیم، آماده برای پرتاب پاپ فلش. حالا پاپ فلش از راه میرسه. ایپکس موفق دوبل کیل برای بازیکن. شات زانتیکس رو هم زد اما نتونست تبدیلش بکنه. ازت میخوام به فرگ. آخ اگر زنده میمونده ایپکس اونجا. اما آیا 2-3 رو میخوان ترای بدن یا خیر؟ به نظر تصمیم انجام این کار گرفتن. مزی در نزدیکی اسموک حتی دیفالت رو نگه داشته. یه پاپ فلش. چقدر جدا از هم بقیه هم تیمیاش داره بازی میکنه. مزی موفق نفر اولش کار میکنه. سیفور هم به جهت درستی بلند شده. وای امان القصد. بشین رو دیفیوز. اسفینکس آیا میتونه دیفیوز بکنه یا نه؟ اجازه رو بهش نمیده این بار این توپولوی افسانه‌ای. اصلا بوم واسه اون بر فعلا نشده او. ایپکس یه لحظه گم کرد اصلا نفر دوم. بازی کجا داره برگزار میشه؟ انگلیس، لندن. اکزیکیوت سنتی اسپریت. آیتم ها پرتاب میشه. سرازیر شدن آیتم ها رو میبینید روی بام سای. سعی داره فرگ بگیره. آیا موفق میشه؟ بله، دوبل کیل برای این بازیکن. تک و تنها داره دفاع میکنه از بام سای. زانتیکس رو انجام میده. اسفینکس حضور داره، پس میگیره. ایپکس جواب میده. شیرو توی موقعیت تک بسه گرفتار شده. یک نفر رو هم زده اما آره سختی و پیش رو داره. اسموکا داره فید میشه. یه جامپ فیل. ول پلید شیرو، ول پلید. جامپ عالی زدی برای رفتن بالای باکس. موفق نیست این بازیکن اما کنم پوزیشن خوبی داره که سیفور رو پلنت بکنه. اصلا فیک پلنت زد اما متیو داره از راه میرسه. سلطان متیو اینجا دینای میکنه. اصلا سیفوری در کار نیست. اجازه نمیده. نه مرسی آسه دونت 3 نقطه. خب میریم برای شروع نیمه دوم. 10-2 نتیجه کوبنده تو نیمه اول به سود وایتالیتی و حالا پیش راند دوم رو شاید هستیم. اسپریت کار بسیار سخت رو پیش رو داره برای برگردوندن این بازی و کامبک از همینجا به 8 دوران پشت سر هم دیگه بگیره تا واقعا بتونه امتیاز رو برابر بکنه. ایپکس سمت آندر. دانک یه لحظه آمار رو گرفت اما اقدامی نکرده. دانک یک بار دیگه، یک شیطنت دیگه
زایبو سمت پیت. پاپر پسیو با ایجام خط رد میکنن به سمت بام سایت. کنترل بام سایت رو حدودی از دست دادن، اما باتکن اسم جواب میدن. چاپر، شیرو، دانک، فرک های پیاپی، خود شیرو دابل کیل برای این بازیکن و دن ایپکس. افکت قشنگ اینجوری که چی شد؟ آخیش آها اسیدو بغل کنه ایپکس. اسیدو بگی. اوه یه جوری دنبالشن. اوه نگاه 4 نفر مستقیم خط گذاشتن واسش. 4 نفر مستقیم رو لاینن و اینجا دانک کارو تموم میکنه. موفق تیم اسپریت توی گرفتن پیس راوند. And no plan means Vitality might just take the eco and let them breathe for a moment. چیه توی روگ؟ هلو. Talked about Flames' highlight moments on Mirage. Well, Donk should certainly be. جالبه که بچه‌ها راجع به پیستولای راندیه که اگه بخوام یه اینفو بهتون بدم، بین P2000 گلاک و USB پیستولای دیفالت گلاک افکتیو تره. یادتون نره گلاک خیلی افکتیو تره نسبت به USB و P2000. اون دوتا درست رنجی میزنن ولی گلاک به خاطر دقت زیادش و موبیلیتی بالاش توی حرکت و رانندگان افکتیو تره، تاثیرگذاریش بیشتره. چاکرم دکتر، خیلی مخلصی. اما فولیکو 1 دقیقه زمان، یه پوش اگریسیو به سمت تاپ مید، موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. چاپر آیجیل تیم اسپریت، ماجیکس و زانتیکس وظیفه کنترل بام سایت بیو بر عهده دارن. ماجیکس خط سوپر پاسیو نگه داشته، با جام سعی دارن خط رو رد بکنن. خود ماجیکس دابل کیل. زایبو یه شات لند میکنه با گرفتن 1 فرک، اکتفا میکنن و امتیاز رو از دست میدن بازیکن وایتالیتی. مرسی به سوری علیرضا. آیا میدونستید فریمن اینجا بوده؟ فریمن میدونید داستانش چیه دیگه؟ میدونید آیا؟ اسمش یادم رفت. یکی از سازنده‌های کانتر. چی فریمن بود اسمش؟ مورگان فریمن مثلا. این ویتازاج آرشام خدا ندار هیچ دکتر نکن. آن ببخشید هفت لایف معذرت میخوام. اون مینه بود که سازنده CS، یکی از سازنده های CS. مین کلیف با یکی دیگه از هفت لایف. بله اول هفت لایف بود بعد CS بود. اما بریم برای راند 15ام. 10-4 اختلاف رسیده به 6 امتیاز و بای راند وایتالیتی رو شاهد هستیم. یه نید ادش نبود، کمی دمیج زد به فلیمز. شیرو آپگرید به AWP. چاپر با یه فلش خطش از ساندویچ به سمت نزدیکی پیت جابجا میکنه. پرتاب آیتما فول اگزیکیوت. چاپر در نزدیکی پیت، اما فلش حالا از راه رسید. ایپکس موفق. این ند میتونه تبدیل به فرک بشه. او مای گود. Giustizamos spiritu santi in nomine Patri. Erogamos. چی زد خونه یارو. چی ما افتاد. After the first exec is only a fraudulent play for Vitality and they're going to commit. Chopper only has to go 1-for-1. این قشنگ معلوم بود این نیده فرگ میشه. Off the balcony. After the dominance of that first half, I think it's really sick this کیوت دختره.
ایپکس رو اسکات، پیستول آرمور با یه وایتالیتی، شیرو اگریسیو، حالا فضا در اختیار گرفتن، فلیمز دابل کیل، چاپر ترید رو انجام میده، سیوز خطرناک. دو تا گان دراپ شده، یکیشم AWP، یکی ریکاور نشده. و بله اسنایپ در دستان متیو زایوو، اما بدونه شیلد اسفینکس داره برمیگرده عقب. خطا رو نگه داشتن، تایم خیلی زیاد داره. وایتالیتی فقط یه ذره نیاز به شانس دارن، سعی دارن فضاهای بیشتری رو در اختیار خودشون قرار بدن بازیکنان اسپریت. چاپر پوش اگریسیو به سمت تیسپان. ایپکس یه لحظه چک میکنه تیسپان رو، اما به اندازه کافی این چک عمیق نبود. ماجیکس خط اگریسیو، او هم سعی کرده یه ذره فضای بیشتری اختیار بگیره. ایپکس به نظر میرسه که بیت ماجراست. حالا خطو باز میکنه، سوینگ موفق هم هستن توی ترید، مجبور بودن فرگ رو ترید بکنن. اسپینکس جامپ به سمت بام سایت. زایوو خط کیچن رو نگه داشته، اینجا نمیتونه شاتور لند بکنه. اما متیو یه اسموک دیگه سیفور پلند شده. اسپینکس توی اسموک، خدایا چقدر اکیوریت. و حالا آجل اسپریت چاپر تو مهاجم تک به دو قرار گرفته در برابر اسپینکس و زایوو. ما دقیقاً از این بازیکن ندارم، پوزیشن های بازیکن وایتالیتی بد نیست. کمی از تازه میخواستم بگم که شانس داره، اما متیو کار خودشو تموم میکنه. و اینجا دیدید که وقتی جوتون رو میگیره خبری نیست. ناکن الان دانک و شیرو برای چی باید توی این ران این اسموکو باشن بیان بیرون؟ یارو باید تکناین 2 تا کیل گرفت، درسته که ترید شد ولی 2 تا گان دراپ شد، یکیش اسنایپ بوده. ایپکس هم لعنتی چقدر باهوش بازی کرد سمت خونه. یه لحظه شولدر مفت نمرد، یه شولدر زد، بعد دابل پیک کردن، ترید شد، ایزی رد کردن خطو. اوه چه جوشای سرپنجه‌ای زده دانش. واقعا ترو بود، ران علنا ترو بود. دانک باز هم اگریسیو سمت وسط. زایوو در کنار فلیمز خیلی خطرناکه. این اول سمت وسط تاپین خیلی خطرناکه. اتاندر باز شده. دانک زانتیکس موفق زایوو ترید رو انجام میده. یه پیک سنتی 2 تیر در روی کلاسیک از دانک. 2-4 میشه روند تو این راند. مزی و اسپینکس تو رایفلر دوشای بلوغ. آره بابایی تو relentless for Donk. Shit. He wants every single one. بابایی تو بازی گوشی. The moment where he stops giving respect to vitality because it's feeling like it. Chopper's even got aggressive all the way through the سمت زدن تو سر بچه که صدای قابلمه داد. چاپر پوش سوپر اگریسیو سمت تیوی صدا پاها رو گرفته. موفق تو گرفتن یکی از فرکا. کلا فرار چرا کردی مردی؟ مزی در حال سیف کردن اسنایپ که نمیدونم چرا چاپر نیومد دنبالش. یه پوزیشن 11 رو بره راندوا. درخواست دومین وقت استراحت فنی برای
وایتالیتی در نظر گرفته شده. Vitality with the timeout. چی میخوری بشه؟ That's lovely. 5 rounds the difference between these squads now. به زودی از همون هم دیر میاد بیرون. If Donk's going to keep this up, if he's going to start taking away that real estate that Vitality have been used to, maybe this can get more uncomfortable. It took a little while before آرشم استایدر جادوگر. pressure there. Let's see if Vitality look to bring that in a little earlier. Yeah, Vitality aren't jumping the gun right to go for really fast rounds and just try and close this game out at the این moment. کیبورد عمود گرفتن عادته، چیز خاصی نیست. خیلی عادت دارن، تو ایران هم خیلی عادت دارن. نرمال محسوب میشه. آدامز این فلش نبود، کسی نیومده بود تو نیمز توی فلش پیکوی اگریسیو ترید. ای امان ای بابا اسفینکس هم زدن که کامبک داره میشه. ندیدش؟ آخیش گردنشو زد. چی؟ بازی داره کامبک میشه چد؟ This game's going to get very stressful very quick for Apex. You're ready to ride it off at a 10-2, especially with the first gun round. 11-7 وایتالیتی. The half by after it looking so good for Vitality, but خیلی نزدیکه به گرفتن مپ، اما هنوز موفق نشده. یه پیستول آرمور بای دیگه ای که در دستان زایوو دمیج هم خورده. ماجیکس فرار میکنه کامل از اون اسپات. اگریسیو دانک سمت تاپ مید به دنبال گرفتن فرک. فلیمز فرار میکنه. شیرو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرک. خطر رو نگه داشتن. شیرو تغییر پوزیشن. ایکیو ریکاور میکنه. اسفینکس برمیگرده عقب. دانک اگریسیو سمت تاپ مید. فضا و آمار بیشتری رو در اختیار داره دانک. یه لحظه خطرناک فرار میکنه از اون اسپات که زانتیکس و شیرو اومدن برای کمک به این کودک. اسموک ویندو پرتاب شده. 4 بازیکن سمت تاپ مید. خطا رو باز میکنن. دانک در کنار زانتیکس و اینجا شیرو کار رو تموم میکنه و باز هم امتیاز برای اسپریت. حالا اسپریت داره لحظه لحظه خودشو نزدیک و نزدیکتر میکنه به وایتالیتی. گلدن هورنتس احساس خطر کردن. آنلوکی دویوو پیکسل پیک شد. پور مانع او بره توپ میشه. تشکری قفور عبادی پور. بینندگان عزیز باور بفرمایید سرعت بازی به حدی زیاده که حتی دوربین های پرسرعت ما هم قادر به ضبط تصاویر نیستن. تشکری چاپر اگریسیو در کنار دانک. دانک موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. لو اچ پی اما موفق. چیرو دانتیکس این بار کمی اسیبتر داره بازی میکنه. خطرناک. آخ تیرو از بغل گوشش در رفت. یا اول فضل پورعرب. باز هم در حال گرفتن فضا، در حال گرفتن اینفو. سموک پاپکان باری دیگر پرتاب شد. شیرو داره فاصله میگیره از سمت بیابس. اتاپ سنگینی داره تیم اسپریت. ماجیکس آماده هستن. حالا خطا رو باز میکنن. ماجیکس ناموفق. زانتیکس اونجا حضور داره. خود زانتیکس دابل برای بازیکن. شیرو نمیتونه شاتو لنز بکنه. 3-2 از بنزجا از دست دادن بازیکن وایتالیتی. 30 ثانیه زمان. اسفینکس میره برای پلنت C4. در کنارش زایوو رو داره. پلیر
سرپنجه این تیم، اما کار سخت است. من ادوانتج از دست رفته، پوزیشن خودشو عوض میکنه. اسفینکس یک مالی سعی دارن بکشونش بیرون. اسفینکس اما قبل از اینکه بمیره موفق به گرفتن فرک هم شده. زایوو آیا میتونه کارسازی بکنه یا نه؟ خطا رو باز میکنن و شیرو کارو تموم میکنه. تیم اسپریت موفق باشن توی گرفتن امتیاز. فلیمز رو کشیدن. اسفینکس بود البته، فکر کنم اسفینکس بود. فلیمز رو آخری کشیدنش بیرون از پشت بک ساید. آن اسفینکس بود. قشنگ یقش رو گرفتن از اون پشت ساید کشیدنش بیرون. عجیبه. Vitality, not a loss they would forget quickly. Gotta fight back. Another execute. Donk playing mobile back towards this A site again. 3 strong, once more, 4 spirit. دانک سمت استرز، خطرناک. خطا باز شده. فلیمز موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. فلیمز سایدو انجام میده. دانک دوبل کیل برای موزیکو. چقدر خطرناکه این بچه، واقعا خطرناکه. یک بریک. اسفینکس موفق تر. ادوانتج حالا در دستان گلدن هورن. سوتا کیلو روی WP سمت سیتی سپان. خیلی کار سختی و پیش رو داره و اگر این امتیاز از دست بدن وایتالیتی وارد مپمون خواهد شد. نفر اول شکار میکنه. داونگرید به ایکی. شیرو به دنبال کلاچ که اسفینکس گردنش رو قطع میکنه و اجازه ادامه کار رو بهش نمیده. مغزش فرشه دیگه. تمامه. تمامه. It's not so regimented, it's just Flames leading the charge, Spinks in behind him, and that's a terrifying 1-2 punch. Vitality, everyone was firing on all cylinders coming into this. I think now that kind of goes the way of Spirit, so it's nice to see Flames and Spinks have that second win. Pure pandemonium in middle and stopping Spirit's game plan on that T side. Well, the flip side has been Spirit know what they're up against. They know how Apex calls. They've licked their wounds from Dallas. And they are only 2 rounds from overtime in our opening map here at this semi-final. I mean, Spirit have got their wings, you know. They're باورم building نمیشه. this game and everything they're doing is working. They feel like they can't set a foot wrong. Donk's ریدم سردر کسی که این اندونیو فیلتر کرد. بیناموس. خودم رو چت خودم به عنوان برودکست اکسس ندارم. Unbelievable. خب آقا با عرض معذرت میریم برای ادامه کار. 12-10 اختلاف رسیده به 2 امتیاز توی اسکور بورد و شاهد ادامه روند کار هستیم. یکی باید بن میشد، بن شد. شیرو موفق توی گرفتن اوپنینگ فرک. خطا باز شده. فلیمز نمیتونه شاتو رو اند بکنه. زایوو هم بیش از یک فرک نصیبش نمیشه. کنترل بامستاد از دست دادن، اما پلنت C4 خودش چالش بزرگه. خیلی سریع داره روتیت میکنه به سمت سیتی. مزی تنهاست روی بام سایت. اسفینکس خیلی فاصله داره با همتیمیش. متوجه هم شدن که اسفینکس اینجا حضور نداره. زانتیکس خیلی خوب خطو نگه داشته بود. امکان داره امتیاز 11 رو ببینیم حالا برای تیم اسپریت. مزی چک میکنه یا نه؟ چک نمیکنه. 12-11. هولی شیت. 12-11 اختلاف رسیده به 1 امتیاز تو اسکور بورد.
اوه ایپکس زورش گرفت آج. ایپکس زورش گرفته سنگین. با ایشون هم جالب نیست، زیاد یوتیلیتی ندارن. شیرو خط تاپ مید رو نگه داشته، از آیتم خودش استفاده میکنه. دانک او سمت کانکتور، یک اشتباه میتونه روند همه چی رو عوض بکنه توی این راند. آخرین رانده نیمه دوم رو شاهد هستین. زایوو فلیمز، خود زایوو یه فرق دیگه دوبل کیل برای این بازیکن. چه اتفاقاتی داره رقم میخوره تو این راند. 3 فرق پی برای وایتالیتی و حالا چاپر و ماجیکس تو یک قدمی کامبک بود تیم اسپریت و حالا وایتالیتی توی یک قدمی گرفتن مپ. حتی باز میکنه چاپر. ایپکس خیلی سریع ترید رو انجام میده و توپولوی افسانه‌ای تک و تنها غمگین و رسوا نفر اول رو میزنه. تک به 3 میشه حالا روند کار. یه آپگرید دیگه، کار بسیار سخت و پیش رو داره. 2 بازیکنی که هستن در مقابلش، 2 بازیکن از 3 بازیکن فول اچ پی هستن و این میتونه خیلی کار رو سخت بکنه برای کلاچ تک به 3. نیمی از زمان C4 هم سپری شده، خطا رو نگه داشتن. فلیمز ببینیم چه اتفاقاتی رقم خواهد خورد. ماجیکس خطا باز میکنه، تمام اثباتا رو داره چک میکنه. تایم دیگه نداری کاپاری، تایم دیگه نداری بابا. جی عباد مرسی واسه دانه. دمت گرم. چاکرم، مشی باشی، فدا مدا. into that second half, but it was all for naught. Somehow, someway, round 24, it comes down to it. The aggressive T-side play from Vitality pays off in dividends. یارو وایتالیتی کشته بودن. To be such an incredible resurgence from Spirit, but somehow, someway, Matthew, Vitality make it work. We're all Apex right now. We are all Apex. آقا یکی اسلش پردیکشن بزنه، پردیکشن رو ببنده. من اکسس ندارم. چه جمله‌ای گفت که هسته؟ کینگدوم یونایتد بای کانتر استرایک. بیر کلار غار داشت دوباره. چطور آی سیلر؟ خیلی مخلصیم. خب باری دیگر با نامه خدا در خدمت شما هستیم با مپ دوم دوستویی که توسط وایتالیتی پیک شده. بریم با همدیگه ببینیم که چه نتیجه ای رو خواهیم دید توی این مپ کلاسیک و سنتی. خطا باز میشه. زایوو موفق تو گرفتن فرست بلاد. زانتیک سیدو انجام میدن و کافی نیست. ایپکس چه خطی رو نگه داشتن. چه آمار خیلی خوبی میتونه بده که اینجا کارشو تموم میکنه. ماجیکس خیلی خوب و تر و تمیزه. چک میکنم. فلیمز میره برای پلنت. C4 شیرو دوبل کیل برای این بازیکن. فلیم تو موقعیت تک به 3 حالا قرار گرفته. فشار بسیار سنگین رو داره تحمل میکنه این بازیکن. حتی باعث شده نفر اول رو شکار میکنه. فلیمز فشار بیشتری رو داره تحمل میکنه. خود فلیمز دابل کیل برای این بازیکن و تمام تریپل کیل برای فلیمز و یک کلاچ تر و تمیز و شیک و مجلسی برای وایتالیتی. Vitality owe him everything. It falls to just one man. چقدر بد بازی کرده اسپریت. چقدر بد بازی کرده اسپریت. ترسیدن. واقعا ترسیدن. زانتیک سمت لوور. اصلا نگه داشتن فست پوشه. بی فلیز جامپ شات میزنه به چاپر. دانک ترید رو انجام میدم و کافی نیست. فلیمز کماکان اونجا حضور داره و به دنبال گرفتن فرگ های بیشتر. یه نید خیلی خوب. نیمی از هلس پوینتش رو از دست میده اما تصمیم میگیرن سیو کنن گاناشون رو برای امتیاز بعدی. 2-0 start to open this up as Spirit have got to run for the hills and hold on to these guns. Oh, very confident look out of Vitality, calling B rushes back-to-back rounds. چه جام شاتی زد بهش. فلیمز آره باری کلا. سنگین داره میزنه. اوف. They took Spirit out on their home map already in this series. And in a repeat matchup, same maps, Vitality looking for the same result.
چطوری زهاک؟ خوش اومدی. دانک کجا میای آخه مردی؟ راند سوم کماکان با همون بای داره بازی میکنه. اسپریت چیزی اضافه نمیکنن به اون صورت. زانگ سمت وسط به دنبال گرفتن فرنگ، خط لانگ رو پوش میده. ایپکس موفق تو گرفتن اوپنینگ فرنگ به سود وایتالیتی. ادامه روند کارمون به سمت بام سایت بی خالی از سکنه در جریانه که خیلی ایزی پیزی اینجا خطو باز میکنه. زایوو موفق تو گرفتن فرگ. بی توالت هاجی. Saw his CT adaptations back on Mirage were good, but when you start so slow, it really puts you on the back foot. Spirit got to wake up as soon as the guns come out in this follow-up round. این هم از امتیاز سوم توی راند سوم برای زنبورهای طلایی. و حالا بریم برای بایراند تیم اسپریت. میزی 2 سال دیگه آرتورو رو بغل کرده آجی با این وضعیت. دوبل اپ ستاپ دانک و شیرو هر دو بازیکن آپگرید به AWP. اینترستینگ بازی به سمت لانگ در حال جهت گرفتن. آیتم های پیاپی که پرتاب میکنن. مزی موفق سر و سنگین و تر و تمیز و دقیق اوپنینگ فرانک رو از آن خودش میکنه. دانک سمت وسط بریک نتیجه خاصی به همراه نداره. آمار هم حتی نتونست بگیره اما اینجا موفق تر. زایوو اشتباه کرد و خودشو تقدیم کرد به دانک. 4-4 پرتاب آیتم ها به سمت بام ساید. یه فلش خوب لک شوت خورد اسپینکس. دانک از راه رسیده. سعی در کمک به بام ساید. شیرو پوزیشن خیلی سختی رو اتخاذ کرده. فلیمز خطو رد کرده روی بام ساید. حالا خطا باز میشه. فایت سنگین. همه بازیکن‌ها اینجا حضور دارن اما هنوز نتونستن سیفو رو پلنس بکنن. بازیکن وایتالیتی سعی داره فرگو بگیره. ایپکس به هر قیمتی شده این کار رو انجام میده. خود ایپکس دابل کیل برای این بازیکن. 3-2 چاپر موفق 2-2 90 تا دمیج میخوره توی فایت خودش. دانک خطو نگه داشته موفق تر و مزی تک به تک حالا با دانک. آیا میتونه راندو کلاش بکنه یا نه؟ 30 ثانیه زمان برای این بازیکن. مزی لو اچ پی با اچ پی 8 در برابر دانک با اچ پی 73. 29 ثانیه زمان. سیفور هنوز پلنت نشده. دانک صبر و حوصله خودش استفاده میکنه. مزی به دنبال گرفتن اینفو، به دنبال گرفتن فرنگ میره برای پلنت C4. دانک حالا حرکت خودش رو آغاز میکنه به سمت بام سایت. یه هد شات باید لنز بکنه مزی که دانک گردنش رو قطع کرد. گردنش رو قطع کرد. یا اول فضل پودره باجی. For the young superstar, stage against him, position unknown, and he gets. داستو چون نبود های سیلور. داستو نبود. تازه اومده داستو. برگشته یعنی تو مپول نبود اصلا. It's the Deagle that does the damage. تکنیکال پازه. ایوه. I mean, there's no doubt the Donk is well and truly past the slow start we saw from the guy on Mirage. اونسش از کار افتاده فکر کنم. He buys up a second AWP into their first rifle round and immediately puts it to work, and he doesn't even close it with the AWP. Has the audacity to do it with the sidearm.
So with Donk feeling good, with Spirit and Shiro. الاکشن بوی چطوری؟ Maybe they can look to come back here as he looks laser focused. He knows he had a real chance چاکرم خوش اومدی. to convert on that clutch. Yeah, I mean, it's not just a round, right? It's what it means. It breaks the money of Spirit. It keeps this game flawless. And as we said, if it wasn't for such a hot streak of rounds early on Mirage, that could have been a very different game as it turns out. Everyone counts. خب میریم برای ادامه کار. راند پنجم زایوو آپگرید به RApTOR. Let's see what Apex calls اون بر دانک اسنایپر ترانسفر میکنه به شیرو و بریم برای شروع کار. خط پسیوی نگه داشته، خط تاپید رو پوش هم دادن. شیرو موفق، دانک او هم موفق تر، باز هم شیرو دابل کیل برای این بازیکن، باز هم دانک دوبل کیل برای این بازیکن. 2 تا دابل کیل با یه پوش اگریسیو در هم کوبیده شد وایتالیتی و این هست رگ آخر. دانک سوپر اکیریت تریپل کیل برای این کودک. خط اشتباهی و اصلا نگه داشت زایوونم، چرا خط اونور رو گرفت. اینجا به رگ اولو که زد قشنگ شیرازه وایتالیتی از هم پاچید. شد راند بستی بود. باز هم بای میکنه وایتالیتی، آیتم پرتاب میشه سمت لاین، خط رو باز میکنن. چاپر توی پیت بدون ساپورت موفق خیلی سریع تریدو انجام میده فلیمز. 4 به 4. شیرو روی بام سایت. زایوو در تلاش برای گرفتن شکار موفق هم هست. اون خط کار دانک اونجا حضور داره. یه پاپ فلش برای دانک نتیجه همراه نداره، اما آمار دقیقه ازش ندارن. خود دانک دوبل کیل میتونه تریپلش بکنه، اجازه رو بهش نمیده اسپینگز. یا ابوالفضل خیلی آن پوینت شوتینگش. زانتیکس از بک داره میاد جلو. فلنگ همونجا فریز شده نیومده داخل. ماجیکس روی بام سایت سمت گندالف پوزیشن گرفته. این پوزیشن خیلی پوزیشن خوبیه با توجه به اینکه اوه نه مولی داره ولی بستگی داره که مولی کجا استفاده بکنه. مولی خودش رو جهت درستی استفاده میشه. این مولی چقدر خوب بود. اون مولی چقدر خوب بود. اصلا زمان باقی نمونده. زانتیکس اگه اول رو گرفته داره میاد جلو، میتونه راند رو کلاچ بکنه. شانس کلاچ داره یا ابوالفضل پور عرب. ببینی میتونه ترید بکنه یا نه. اسپینگز چه تک به تکی رو کلاچ میکنه این بازیکن. ای امان وای که چه راند تر و تمیز و قشنگی بود. عشق کردیم بابا نبی. Hit some tags, but just can't get that crisp dink that would have done it. And what a great call from Zywoo to Molotov this box as well, realizing you're getting a lot of room. There's no pressure on that CT spawn. Magix was playing the Molotov before the bomb. Fantastic shot for Spinks as well. Yo, Hussein respond with a clutch of their own. And that's like a, I don't want to say entirely mirror, but that's such a familiar clutch to the one that Mezzi was faced with, where you have no health, your opponent has every advantage, but you've just got to hit the one shot that saves the day, and Spinks is able to do it. That's a serious leg up found on the back of that 1v1. Vitality was starting to run on fumes, right? They'd put money in all across the start of this, and with Spirit chaining together some rounds, they were right on the verge of running out of money. Now with only one player بریم برای راند هفتم. امتیازی گرفت وایتالیتی. این اسم کجاست؟ این اسم کجا بود؟
Seen CT certainly struggle on Dust 2. What a change to bring into this playoff game to consistently run the double orb. Donk again in middle. Breaks that smoke. Shiro found the opener. بالاشو بوشونده ولی خیلی راحت میشه اینو بریکش کرد. anyway. من فکر کنم اسموک اون بالا دره اینجا یه دونه پیکسل باگ داره، اونجا میشه اسموک انداخت روی در. من فکر کنم اونو داره میده از تیسفون. پشمام ریخت. تا شورت کمتر 60 زمان. شیرو و ماجیکس خط لانگ رو نگه داشتن. شیرو حالا برمیگرده به سمت بام سایت. Right, the nearest support he has is Magic's, and even then leaving long open is a big gamble if Shiro doesn't spot numbers coming up the catwalk. Everyone else right now are leaning over towards B. And so even though وسط رو پرتاب میکنه، شیرو خط خودشو نگه داشته. شاتو نمیتونه لند بکنه شیرو، اما زمان داره کمتر و کمتر میشه. ایپکس خط سیتی سپان رو نگه داشته بود اگریسیو، هنوز نتونستن بیان روی بام سایت. 15 ثانیه میشه زمان باقی نموده، باز سریعتر برن برای پلنت C4. خیلی دارن تایم از دست میدن بازیکنه وایتالیتی. اسپم های پیاپی. زایوو موفق تر، خود زایوو دوبل کیل، نزدیک بود تریپلش بکنه اونجا. زانتیکس با یه دوبل کیل پاسخ میده. ایپکس حضور داره اونجا و تمام. دن ایپکس حضور. چقدر طولش داد وایتالیتی، چقدر طولش شد و بری تو دیگه. چی زده بوده اونجا توی لوور تانل ما ندیدیم ها با ابوالفضل. It's reassuring. Difficult rounds being won out by Vitality in this T side, and again they bring up the pace. Spinks takes his spawn out long into an eco round. Couple of nades, couple of shots as well. That should not be happening. That might be a gun. Yeah, this is awkward. Vitality don't want to give up that weapon, but they're not given a choice. آخه که هم ریکاور شد. کاپر باز هم اومده دورتر. هیچ که حواسش نیست اصلا، هیچ کس حواسش بلانگ نیست. احتمال نمیدن کسی اومده باشه داخل. Spirit have a lot of aggression. Like they've got some serious map control here. They pushed into the upper tunnels. They're holding the long doors. That only leaves this mid avenue open. ما چاپر هم هنوز نیومده. دونک سمت آندر کارشو تموم میکنن. یه پاپ فلش فلیمز برگ تر و تمیز. یه فلش دیگه سمت وسط. سعی داره اسکیپ بکنه، موفق نیست. شیرو توی اسموک شانس خودش رو امتحان میکنه. زانتیکس یه نیده نه چندان جالب، اما یه فایت خیلی خوب. رد اچ پی از فلیمز کار اون رو هم تموم میکنه. زایوو روی بام سایت چه موقعیت سختی گرفتار شدن. زایوو کارشو تموم میکنه اما گرفتار شده. 29 ثانیه زمان. چاپر هنوز نیومده داخل. یه فرگ دیگه اما شیرو همون اشتباه اول. ببینید که چه اتفاقات تلخی و رقم زد توی ادامه راند. Could not see that undoing the full eco round, but somehow they find a way. And it's all Zontix in the B-bomb site with a 5-7, 2 kills to even make that possible. That is a kicker of a round to lose for Vitality. چه دمیجی خورد وایتالیتی. من پول خریدن هویج هم ندارن. خطرناک سمت وسط. خیلی سریع شیرو ترید رو پس میگیره. وسط پرتاب شد که لند میکنه. ریپیک دونک هم اینجا حضور داره. باز هم دابل اپ ستاپ. دابل اپ ستاپ که جفت اسنایپر تقریبا توی یه سایت هم دارن بازی میکنن. ماجیکس برمیگرده به سمت بام سایت. حتی شورت رو نگه داشته و اجازه داده
دانک کنترل لانگ رو بر عهده بگیره. اسموک پرتاب شده، خط اسموک رو رد کردن. دانک و ماجیکس اینجا حضور دارن. دانک موفق به گرفتن فرگ اسپینگ استیج رو انجام میده. خود ماجیکس سمت لانگ خط باز شده. شیرو لک شات تو وقت 2-2 قرار گرفتن. سعی داره لانگر رو خیلی سریعتر شکار بکنه. سیفور پلند شده، حالا از مولی خودش هم استفاده میکنه. چه فشاری رو دارن وارد میکنن بازیکنان این تیم. یه فلش دیگه آماده هستن برای بوست. خطو نگه داشته بود زوی بود، جالبه اما زانتیکس موفق تر. دیفیوز داره انجام میشه. سفینکس I mean, that's almost back-to-back low economy wins, right? Sure, Vitality invest a little bit more. I don't know how they even make that interesting with Donk on the long cross. Spinks hits a perfect timing to find those entry kills. But Zaiwu had to live inside of the site, and back-to-back boosts for Spirit will do it. زایوو اینجا زانتیکس رو میزد تموم بود. خط بوست رو نگه داشته بود اتفاقا ولی بازم یارو زدش. چاپر سمت وسط ترید انجام میشه توسط سپینکس. 4-4 دانک اگریسیو. شیرو میاد برای کمک. دانک موفق تر. ادامه روند کار. دانک تشنه فرگ. مزی کارشو تمام میکنه. شیرو خیلی راحت امتیاز 5 رو ثبت میکنه تو اسکوربورد برای تیمش. On eco as well, it's easy pickings for Donk. Doesn't let them get that rifle dropped by Chopper, and just continues to re-swing. It's like Katowice Donk. You know it's coming, you just can't stop it. This will not be a .76 rating this time for Donk. You can already tell. 13-7, running the board. این بار دانک روی WP خط آپرتانه رو نگه داشته که موفق هم هست تو گرفتن فرانک. چیرو قطباک اومده جلو. چه شانسی دارن میانه که زنده موندن اونور سمت وسط رد کردن همدیگر رو. ایپکس گرفت فایتو. ای امون ایپکس گرفت فایتو. باورم نمیشد. اوه سفینکس خطرناک ریسکی. معلومه که این فایت و M4 میزنه دیگه ننگ بد بیاد. قطع شورت هم نگه داشته نتونست شاتو لند بکنه. ایپکس با سرعت بیشتری داره میاد جلو. موفق تر. ایپکس سعی داره دنبال بکنه اما کمی گریدی جوابش رو هم گرفت. مزی فشار زیادی داره میذاره روی شیرو. ولی خودش هم استفاده میکنه. چه دمیجی هم زد. الان میره تو ریلود. رفت تو ریلود. همونجان اومد یارو بابا جان. آهو مزی موفق نفر اول چه کار میشه. حالا تک بدو. شیرو ببینیم میتونه کارسازی بکنه یا نه که چاپر کارشو تمام کرد. فکر کنم تو مولی اصلا نتونست ببینه. فکر کنم اصلا نتونست ببینه شورتیه رو. SMS اومد چد. آخرین کنسرت ناصر زینالی نبود. بابا خدا خیرت چطوری کوروش آنلاک. نگاه مولیه کجا ترکید. کل ویژن یارو رو بست. آنلاکی بود. Despite that 3-0 beginning from Vitality. چطوری علیرضا؟ هلو. Don't put it past Spirit to continue to disrupt and take this top mid control. It's worked every single time. Yeah, the resurgence from Spirit, it just happening so much earlier in this game with Donk making his aggro moves, with Shiro as a real kind of cornerstone piece of this CT side. They're en route to win out this half on the CT half in spite of that 2-5 start. They're looking for 5 straight.
And Vitality, they come into this round lacking the firepower. No AWP for ZywOo. A bit of util, but they sacrifice the guns in favor of that. 6-5 راند 12 آخرین راند نیمه اول مپ دوم رو شاهد هستین. No aggression through the lower tunnels. Shiro is floating around in شیرو trying to catch players crossing. حتی وسط رو نگه داشته. دو بازیکن خطر رو باز میکنن. زایوو موفق‌تر هدشات هم میگیره. روتیشن به سمت بام سایت بی. دو بازیکن یعنی دانک و زانتیکس. دانک هر دوتاشون رفتن بیرون. فرصت هست اگر وایتالیتی بخواد اقدامی بکنه. سعی دارن از آیتما استفاده بکنن. اسموک هم میصرف اونجا. سپینکس و فلیمز اگه از دست افره رو برمیگردونن. 4-2 چاپر و ماجیکس محکومن به تلاش. تیسفون رو هم گذاشته زایوو با فلش سمت وسط. زمان داره لحظه به لحظه کمتر و کمتر میشه و باید سریعتر اقدام بکنن. نید روی بام ساید. کمی دمیج. یه نید دیگه. هنوز فرگی به همراه نداشته این تلاش ها. اسپینکس موفق تر. ماجیکس فشار بسیار سنگین روشه و زانتیکس بچه تموم میکنه و 6-6 نتیجه بازی توی نیمه اول به پایان میرسه. عجب. خب دوستان میریم برای راند 13 پیستول راند دوم. 6-6 نتیجه بازی برابر. اسموک ایکس باکس رو پرتاب میکنن برای سلیمان. آره عالی چه سواران. این مپ بچه یه چیز میگم بهتون بگم یه ذره کشش به سمت سیتی داره. داستون البته این داستون قبلا هیویلی تی سایدد بود ولی الان کشش به سمت سیتی داره. زایوو سعی داره فایتو بگیره که موفق نیست. باز هم اومده برای ریپیک. 3 بازیکن خط شورت رو رد کردن که این میتونه خطرناک باشه. ایپکس دابل فلش و کیت. مزی سعی داره فرگ بگیره که موفق میشه بالاخره. مزی فرگ رو بزنه. شیرو و چاپر ایپکس سعی داره فرار بکنه از اون اسپات. زانتیکس میره برای پلنت C4. پیستول راند هست و کار هنوز تموم نشده. فایت سنگین دامجی میزنه بهش. برمیگرده عقب. شیرو و اینجا کارشو تموم میکنن. کار هر دو بازیکن رو تموم میکنن و وایتالیتی موفق تو گرفتن پیستول راند. اگه مزیمون یه دونه شاسی سمت لانگ نمیزد راندو داده بودن. آقیمونده یعقوب نوادگان اون یاری که خیلی اصرار داشتن یوسف رو بندازن تو جا. هولی شیت. یه لحظه لیول چت خیلی رفت بالا جی. قشنگ برگی از تاریخ و بچه ها همجوری داشتن رفتن عقب. این رفتن عقب تر. هولی شیت. Take their extra time getting everything in order here. They work out how they want to invest into this round. Once again, it's back out for this mid control. Oh, interesting از دارک. This time there's no one from Vitality. اون شورت داد که فکرم جلو فست پوش رو بگیره. یک بوست کلاسیک. Very ahead of time as well, right? It's not like there's been a tremendous amount of info to get them to this point. این لواتگری به سنگ تبدیل شده. اینا مگه اونجا بودن؟ اوملود. They're in no hurry to commit to this move. دمت گرم. صد کیک. And so he'll be the aggressor with the flashbang, takes that control, and this is even more powerful. That shadow advantage on the long doors. Magix knows he can't really get into this angle anymore.
Reinforcing long completely. زدن انگلی که بچه‌ها فریمز الان پوزیشن گرفته خیلی سخته چون شادو ادوانتیج داره. In fact, the entirety. دایگو آماده برای پرتاب مول. خطا رو باز میکنم به سمت وامساید. زایبو این کار از پیش میبری یا خیر؟ دان کارشو تموم میکنه. چاپر رو هم موفق سمت لانگ فلیمز. خیلی فاصلش زیاده تا بامساید. M4 هم قشنگ انداخت بالا گفت بگیرینو. GC3 چطور low utility, low weaponry, just run and gun together, but they do it up catwalk instead. از بچه‌ها نوشته علی نوشته همون که بچه‌ش زن پوتیفا رو او جیجی. آقا منو از کس دور نکنید. مهد کودک سارالو یادم رفت مال انشنت بود، مال میجر هم بود، یادم رفت. ولی from that first map with Spirit taking so long to get going. Well, in both halves here, they've been hot out of the gate. This one taking it one step further. ساب نمیش کرد. نمیدونم والا، نباید خراب باشه، نمیدونم. So an immediate problem for Team Vitality. Issues straight away. No time to get comfortable. No time to build into this second half. They need answers now. So timeout called through. Spirit want to try and capitalize while they're in this gifted position. Yeah, now they have the, levity of a better buy with a long spawn on top. You know Spirit are going to take that, get some quick control, keep the pressure on Vitality. Two players with long spawns as well. ایمیل راه ارتباطی بیزینسی ایمیله. چطور یارش؟ شلو هانو چطوری؟ خب میریم تو ادامه کار. 7-7 خطا باز شده. مجیک سعی داره بگیره. فرگ رو موفق هم هست تو انجام این کار. دانک تو اسموک کار زایبو رو تموم میکنه. 3-4 ادوانتیج در دستان تیم اسپریت. روتیشن آره انجام شد ولی دیگه خیلی دیره. They need multiple rifles, but Deagle MP9 not going to cut it. نه اینجا نزدم. اینه ایمیل. He's got to work on his throwing arm. More of a football player. Spam on the smoke, but Spirit are already across. Apex doesn't even realize this. He's in danger of getting. چه بریکی شده اسموک وسط. مزی پشت اسموک هنوز C4 هم پلنت نکردن اما کنترل بامسات کامل در دستان تیم اسپریت قرار گرفته که همین کفایت میکنه برای اینکه تمام بازیکنان باقی مونده وایتالیتی برن برای سیو کردن باناشون برای راند 16ام. And it will do for a moment yet as the money is gone for Vitality. These saved weapons are all they carry with them. Yeah, we're going to have to wait a while to see that AWP in Zywoo's hands, right? And think about how many Spirit put together on the CT side, double AWPing from the first gun route for crying out loud, and they kept that going. $2K a piece, 1 M4, 2 MP9s. This should be another wash for Team Spirit. احتمالا واچ پارتی کنیم. اونو کست نمی کنم بازی ناویو. احتمالا قول نمیدم. بعد انرژی میمونه. Frustration, anxiety may be setting in again for Vitality, for Spirit. Got that cold composure. بیزینس کلاس. میریم راند 16ام. این بار سمت شورت اگریسیو اسپینکس. فلش خودی نبوده احیانا. فلش خودی فلشش کرد.
Right now, it's just these saved weapons. Rip. Spinks finds himself with the hero M4 over on catwalk. There was the chance. سفینکس سعی داشت فرگ رو بگیره. دانک سمت لانگ خیلی اومده جلو. چه فضایی در اختیار گرفته بود که برگردن عقب. عجیب بود که رفتن عقب ولی خب نیمه Spirit look very uncertain about this call, right? Chopper and Zontix going back and forth. It's a re-swing on Donk. That is dirty for Donk. چه ریسوینگی دابل کیل برای این بازیکن. اما 2 تا لو اچ پی داره تیم اسپریت. باید مواظب باشن توی ادامه این راند. شاکرم فدا بشم. ارش میدوست. They try to get ahead of Watch party by moving that rifle away from A and over towards B. And this is more of that insane reads put forward from Chopper where he's calling the bluff of Vitality. He doesn't believe همونی که نوشتمه. اینجوری بگم بهتره. همونی که نوشتم و عیناً کپی کن. درست نوشتم. ایه. Recommit into A. They'll move into an empty bomb site. Yeah, it's looking done. حالا خطا باز میشه کنترل کامل بام سایت در دست تیم اسپریت. باز هم رفتن برای سیو کردن 2 تا ام پی 9 و یه دونه M4 گیر کرده وایتالیتی. تکتیکال تایم اوت باید بگیره. گیر کردن عجیب. تکتیکال تایم اوت نگیره دابل دیجیت میشه اسپریت. اپکس داشت میومد که ایکی رو ریکاور بکنه. زانتیکس اجازه این کار رو بهش نداد. سفینکس اومد تک به 3 گرفته. این سوینگ کرد دیگه. رفت من دوباره اومد. اگه همه با هم بودن ریکامیت میشد ولی خب چون سوله سوینگ میشه. چطوری راجستو؟ آنوبیس فکر کنم باش باید دیسکورد نه همینجا واسه کست نمیکنه. But it's all been building to this moment, right? It's all been building to where the guns come back out for Vitality. That's where they're meant to stake their claim and make their final stand. They're going to have to اول که بود وایتالیتی واچ پارتی چیز همین کاری که داریم میکنیم ولی من دیگه کست نمیکنم. اوه خطرناک شیرو. Donk on the other end of things. He bought the heat. اسنایپر نداره وایتالیتی. In this game, he looked like an entirely different player to the one that we saw in that first half. He was running it up mid. He had full faith in Shiro to cover the backlines. He was constantly in your face, taking tunnels away, taking middle away, always down. To commit to a fight. سخت بکنه. یه پاپ فلش. وسط چک شد. ستاپ خوبی زدن سمت شورتی کنسل شد کلا. نمیشه. عجب مولی دو جی. عجب مولی دو دهنت سرویس. دوباره میخوان ریکامنت بکنن. یه فلش دیگه خط و رد کرده. فلیمز موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. 4 به 5 سمت وسط چاپر. ماجیکس لانچ اسپریدی شدن و اسپریت ای رو خواهیم داشت. فلیمز چه فایتی رو گرفت. حالا فرصت داره وایتالیتی. 3 به 5 آیتمان دارن پرتاب میکنن. چاپر اسنیکی بیکی زایفو موفق سمت سیتی سپان کارو تموم میکنن بازیکنان وایتالیتی و موفق تو گرفتن امتیاز. First round in a long journey. BP Virtus Pro. Control over this game. I mean, winning this back on CT side of Dust 2 is going to be no easy feat for Vitality. It's a great start. نظر خودم راجع به چی رو کدومه؟ Consistently put this together. Try and read the pace the Spirit are going to play. You never know when a long spawn's going to hit. When a 4B comes through. It's not just going to take these stars waking back up. Going to take the calls from Apex as well. Spirit use their final. درخواست سومین تاکتیکال تایم اوت. پیام دادم. صدای کرا شنیدی صدای ایمیل. This does keep getting more competitive. If you end up with a neck and neck scoreline and suddenly you're wishing you had one of those pauses. They've tried to do it early. They've tried to disrupt Vitality before.
The steam even builds. That comeback starts coming through. They want the win here and now. They want it to be brutal. So let's see what they've come up with. Quad long control taken. این بازی وایتالیتی دیگه معلومه دیگه. بازی بعدی هم ناوی. We saw Astralis do a lot of these yesterday as well. With device solo orping B, get the assurance on that plat line. You should get some kills if Spirit go for a B execute. تو باخت چطور هرشه زایو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ ترید انجام نشده ادوانتج در دستان وایتالیتی اسموک وسط و آپرتانل هم توسط سیتیا و تورو پرتاب شده و کنترل در دستان تیم قرار گرفته مزی خطرناک تا شلدر میده است نید خودش استفاده میکنه یه فلش دیگه دابل فلش اسپینکس سمت گوس موفق خود اسپینکس سعی داره سوینگ بکنه تا فرگ بیشتری از آن خودش بکنه 2 تا لو اچ پی مزی خطرناک خود مزی موفق دابل کیل برای بازیکن شیرو با اچ پی 12 مجبوره بره برای سیف و تا اگه بتونه سیف کنه اسنایپر شاید بتونه شانس داشته باشن ولی البته من پول ندارم برن هانس تا اون اجازه میدن این 20 ثانیه سپری بشه و اسنایپر خودش رو سیف بکنه Credit to Mezzi here as well, right? He's meant to be the guy setting Spinks up, and he ends up being the one with all the glory. Double kill from the ramp side, playing in tandem with Spinks, playing for that trade. That's a nice bit of synergy between your two A players. Hello, همین چطوری؟ چاپر؟ آره همین اتفاقا بحث بود. Perfect together. خیلی زشته مثبتش. To when and if they use pauses now, knowing that آره محمد معرف Messi. Yeah, go on, let's give them what they want. راند 19 هم 9-9 نتیجه بازی برابر آیتم رو پرتاب میکنه اسپینکس دمیج خوبی هم میزنه یه تیم کیل 4-4 کنترل بام سایتی بی از دست دادن مولی جالبی نبود دانک در نزدیکی ویندو خطا باز میکنه موفق دانک مزی ترید رو انجام میده زانتیکس اونجا حضور داره موفق تر سیفانس پلنت نشده چقدر عجله دارن میکنن همه یه نیده نه چندان جالب از فلینکس یک بریک باز هم نتیجه به همراه نداره فشار بسیار زیاد و سنگین چه راندی داره از دست میده وایتالیتی هم در جریانی دارن استیم فیلتر بود کسی که استیم رو از فیلتری در آورد آذری جهرومی بود Those rounds, those moments, they decide the outcome of games. And so if Dust 2 doesn't go the way of Vitality, it's those 2 anti-eco rounds that they'll look back on. Just the sheer amount of saves in this half show how Chopper has managed to call into the unexpected setups for Vitality. Find a weaker bomb site, find the solo players. Had a lot of saves in the CT side for the French organization. It does allow constant rebuys, constant pressure in this game, but Spirit have the lead by 1. علتش نه فقط میدونم بچهش گیمر بود. And it's that inability to take the lead that's going to influence the decision for the pause here, so you give Spirit a little bit of respite as well. Time to figure out how they want to approach the coming rounds. Time to figure out how they want to close this game and take us to Anubis. Vitality قهرمان به عنوان وزیر ارتباطات واقعا به نظرم وزیر خوب to push them over the finish line. This time
They've just got to retake the lead. That's the focus. Round by round for team. راند 20 10-9 اختلاف تک امتیازی تو اسکور بورد. اگریسیو سمت شورت. ایپکس موفق نزدیک بود ترید هم بشه اما اتفاق نیفتاد. شیرو دستش نرسید که ترید کنه. شانس آورد ایپکس که بعد از اون فایت قصر در رفت. چطوری شایان؟ موزش هم صورتیه؟ دقت نکرده بودم آجی با این قیافه. Apex has put a lot of attention worrying about this exact call. And so let's see if that attention to detail here was well founded for Vitality. آیزار تغییر جهت میده به سمت بام سایت بی. کانتر سمت وسط به دنبال پرت کردن حواسا. این اسموک مزی چه وضعیه؟ بند اون اسموکو الان میزنه گردن. یا ابوالفضل پورعرب با فلش همزمان پرتاب شده تنها داره فایت میکنه. اسپینکس وای مزی دهنت سرویس آجی وای. To the captain of Spirit, just like that, Spirit break back into this B bomb site, but don't go too far, too fast. If you don't get this kill, you've got to save. But if you get it, maybe there's hope. Now they're still out of position. This is the money, even more so than رفتن سیف سجب الفضلی. that decision for Vitality. Even a 2v2 is not temptation enough. Spirit dragging us further. از در و دیوار پول در میارن جیمی جو. And kicking it up in the face of Vitality. That is a devastating call to have to make. Apex really thought he had the number in middle, but Chopper gets that well-timed cross after the nade. فلش های اسپیریتیا ولی خیلی قشنگ بودا. دو تا فلش شدن یه ذره. این دو تا فلش با هم دیگه اختلافش، یعنی فلش اول اومد فلش دوم همزمان باش پرتاب نشده بود. طرف فلش اولو برگشت داج گرفت، فلش دوم گرفتش. خب اینجا دیگه به هر حال شوتینگ و ظرف اسید. Into pole position. Time is running out for Vitality as Spirit extend their reach. Yeah, save on save on save, but what were they waiting for? We may never know. 20 rounds deep. And Vitality might finally 12-9 ران 21. این بار دارن میان سمت لانگ. مزی هم اومده لانگ. مرد یا اولفضل مزی مصطفی دابل کیل برای این بازیکن. More than you can ask for given the circumstances. But Spirit man down just showed us it's possible. I mean, you lose two real supporting elements here. The right Chopper and Magic's a big hit in terms of your neutral, but there's so much room given right now. وایش که حواسش نیست چرا اینجا. ای وای ای وای وای ایپکس جون مادرت. وای یورو خط رو رد کرده. چرا ترسناکه. Apex has no idea. He thinks he's hit some enough timings to check this position, but آخ آی وای کنترل بام سایت از دست رفته. The double entries into B and now that on top of it. سیفو رو انتقال میدن. ای مولی زایوو هم میز شد. خیلی 3-3 سختیه. خیلی 3-3 سختیه. شیرو خط زایوو رو نگه داشته بود. موفق رفتن سیف. نراستن اتفاقا. دوست دارم وایتالیتی ببره. Wembley, I hope you're ready for a third map. دیدم اون تورنمنت رو 400 کار. This one hurts much like the last because they get that advantage. They get that leg up.
نه اونی که 400 که تیم ایرانی توش نیست. حق پخشش هم به هیچکی ندادن. هیچ کس نمیتونه پخشش کنه. It's the biggest cheer of the weekend, I think. Spirit. That dragon's eyes flick awake. They have outmaneuvered, they have outcalled, they have outperformed Vitality here on Dust. And even in moments where they look downtrodden, where it looks like it's over, towards the tail end, Zontix has عجب کرمی داری. for Zontix to get involved, to tear the win away. ریدم تو وایتالیتی. چه طرز بازی ها. برو برای چی فرق بزن. من خودم ریدم به خودم از یهو دیدم یه صدایی داره میاد. اول بکنم اسکایپه. What the fuck اسکایپ من که باز نبود. ای وای 3-3 شد 3-3 شد. وای مادرت زایبو ناموسم بزن مصطفی. خب راندو دادم. زایبو اصلا نزد. نه چند تا زده 16 تا زدی. چرا انگار اینجوریه که اصلا هیچی نزده. چون همه رو اون برا زدیم برا اصلا نزده. من راست ریدن. قشنگ انگار تیم محلات انقدر بد بازی میکنن این دست. ساش جی جی. برو مپ 3 هفان. بای بای. Spirit right their wrongs and Vitality simply turn to dust. You can see the frustration on the face. All fans of Counter-Strike, but everyone here is fans of Vitality. London, give them your energy! با نام و یاد خدا نیمه مپ سوم، مپی که تعیین کننده این خواهد بود که کدام تیم به مرحله نهایی و فینال صعود خواهد کرد. وایتالیتی در برابر اسپریت. هر دو تیم مپ‌های همدیگر رو گرفتن و حالا آنوبیس مپیه که به عنوان دیسایدر بین این دو تیم باقی مونده. سوپر پاسیو خبری از پوش‌های اگریسیو به هیچ سمتی نیست. روتیشن از قصد این صدا پا رو داد یا نه نمیدونم. فلیمز یه لحظه اگریسیو شیرو اثبات هم کرده اونجا. دایور سمت وسط حرکت آغاز میشه. میان برای اسپلیت بی مزی توی آسمون موفق تو گرفتن فرست بلاد. شیرو پشت ستون فرکا و تریت های پیاپی ادوانتج در دستان وایتالیتی. زایبو موفق تو شکار چاپر و زانتیکس تو موقعیت تک به 3 حالا قرار گرفته. سیفور هم پلند شده. هر دو بازیکن رو اثبات کرده. آمارش رو دارن. کارش بسیار سخت و دشوار هست. ایپکس فرار میکنه از اون اثبات و هم تیمیش رو تنها میذاره که زایبو حتی کراس رو نگه داشته بود و موفق به گرفتن امتیاز. With 2 kills apiece. T-side might be comfortable, but that's Vitality walking into a full stack on the B-bomb site, and Spirit knew it was coming. They went for an info flash after hearing Flames fake step at A. They knew that was a B hit. همه تو هوا فرق زدن. And Vitality still maul their way through. تموم شد علیه. Getting the ugly half out of the way, perhaps. امتیاز اول برای وایتالیتی فول ایکو. فول ایکو هیچی بایی نکرده. Vitality should be minimizing casualties. We saw the effect of them playing the economy game on Dust 2 with so many saves on that CT side. Questionable saves, Streets. arguable 2-on-2s that they could have attempted.
and didn't on finances alone. Something you said right off the top of this as well was this was the map we didn't get to see, right? Back in آیتما رو پرتاب میکنن، کنترل وسط رو سعی دارن در اختیار بگیرن که موفق هم هستن. استک روی بام سایت A دارن میان داخل استک. همه بازیکنان اینجا حضور دارن. فایت سنگین، فرکای پیاپی، چاپر زد تو گوش جلیل و ارل فرار. زایوو به دنبال شکار این بازیکن. چاپر تغییر پوزیشن به سمت استرس، خطشو نگه داشتن، موفق. باز هم فلیمز تموم کننده این راند. 2-0 نتیجه بازی به سود وایتالیتی. Can't count Spirit out of a comeback. Mentally, they know they've got it in them already in this series, and physically, it's an extremely T-sided map at the best of times. The most in the pool right now. So if you see 3-4 rounds on the CT side, don't be alarmed. And Vitality can't get ahead of themselves because they've had those woes before on the defense, even at this tournament against G2. So, got to keep it going now. Round 3, full buy. Spirit have everything but the orb. بایراند تیم اسپریتس بدون اسنایپ 4 M4 ایوان. دابل نید وسط، دمیج خوبی میزنن به چاپر. فرار میکنه از اون اسپات سمت کامرا. حالا پوزیشن گرفته دانک به دنباله. رگ هست. Crazy call from Spawn, no set piece. They're trying to get Spirit nervous all across the map. They can just go to where they find successes, where they get the info that they like. تیم‌های پیاپی آیا اگریسیو پوش خواهیم دید یا خیر؟ دانک او هم حتی داره پسیو بازی میکنه. تو که دفاعی رفتن بازی کنن اسپریتس. وایتالیتی آماده برای اجرای اسپلیت بی. احتمالاً تا لحظاتی دیگر پرتاب آیتم ها شروع بشه. دانک مجبور میشه پوزیشنشو عوض بکنه و بره سمت بک سایت. آیتم ها پرتاب شده تو اسموک. فلیمز هم جالب موفق بود تو گرفتن امتیاز. خطا باز شده. فشار بسیار سنگین، فشار بسیار سنگین. زانتیکس تک به 3 نفر اولو میزنن، تک به 2. شرط اسپونتی جالبی ندارن بازیکنان وایتالیتی. شانس گرفتن راند رو داره زانتیکس. پوزیشن گیری بازیکنان وایتالیتی بسیار مهم هست توی این راند. تایمینگ خیلی مهمه. واسمینگز موفق توی کارسازی. What a crucial double entry for Mezzi. He really is playing up to the pressure of performing on his home stage. نگاهی کرد. Showing up when it matters in this series. Had a couple of clutch rounds. Kicked us off on Mirage. اصلا نگاهش اینجوری بود که باز ریدین تو بامسای. So he's right at home here on Anubis, very much in his wheelhouse. پیستول آرمور بای 3-0. نتیجه بازی به سود وایتالیتی. او خیش چه نیدی. ماجیکس کوپولو سفید برفی نیدو غیب میکنه. یه نید دیگه آمولی بود ببخشید. بله کبابش میکنن. الان باربیکیو میکنن این کودک سپید رو. سفید برفی. چاپر یزید رو نگاه کنید که چطوری پوزیشن گرفته توی اسموک. گندلات قزل با موس صورتی و پد کودکانه. Zywoo positioned perfectly for this exit. All said and done. Spirits buy round now, expecting an AWP. Hell, we could even see the double orb. I think that'd be pretty audacious, but to do it every opportunity he had on Dust 2. This is another map where it's extremely viable.
Seen Spirit be very liberal with these timeouts. You're gonna want to save some in the tank for that second half, as you will likely be having to come back into this map. We're gonna get one out the way early. They don't want a bunch of freebies for Vitality right off the top. Do have the double orb, but it's 4-0 دوبل آب ستاپ این بار اسم در دستان ماجیکس. سفید برفی حالا اسنایپر شده توی راند پنجم. Might see some aggressive setups. Maybe Magic can hold the line while Donkey gets aggressive. Showing shadows of Cloud9. Anyone can او چه تایمینگی مزی، چه تایمینگی خط رو رد کرد. Gets to have a little go alongside Shiro, rocking the second. And a double main setup here. بدون پیک میزان داریم یا نه؟ نه. Give up the opener there, but he does get the spot. خطر خاصی تهدید نمیکنه زانتیکس رو. Normal setup, and if we have this normal exec and Vitality with a smoke in main, he can actually boost Shiro up over this on the fountain. It's a very strong play to get an opening kill with the اسموک رو با اسموک جواب میدن. احتمالاً میخوام یه پاپ فلش برن داخل. بله پاپ فلش پرتاب میشه. سعی دارن کارو کمی سخت‌تر بکنن. یک بریک باز هم نتیجه به همراه نداره. آینت و ماجیکس وظیفه کنترل با همسایت بی رو بر عهده گرفتن. ستاپ 2-1-2 چیده شده. کمتر از 60 ثانیه زمان آماده برای پرتاب پاپ فلش بعدی. پاپ فلش خوبی هم بود اما نیومدن داخل. این پوزیشن ها رو دارن دونه دونه کلیر میکنن و میان قدم به قدم جلو، اما هنوز کار تمام نشده. دانکومر موفق. زانتیکس شیرو فرکای پیاپی ادوانتیج از دست دادن. باز هم شیرو شاتای سنگینی رو لنز میکنه. این پلیر سیاه جرده و ماجیکس سفید برفی موفق توی گرفتن فرک. صفرش باز میشه. In tandem with Zontix. Good to see him get some support in this very difficult anchor position. چهره سفید برفی رو این لحظه شاهد بودید. He spotted Shiro with his, and then Magix gets that final kill in the round, so you know that those orbs are in play. It's quite a setup. Heavy on that A side again out of spawn. Seems like they're going to be going for a play, meeting in the middle. Zontix makes steps close, but pulls back, hoping to just delay Vitality. قشنگ بود سامی. فلیمز موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. Flames and Chopper just caught getting curious. An early advantage taken for Vitality, and not one that you can ever usually account on. همه همینو میبینن که تو میبینی آجال کن. همه. Absolutely have an AWP on the T side, so he's just dispatching his util and walking his rotate back to the mid side. Can meet with Shiro in this position. Vitality have done a good job of burning out util. ادوانتیج داره وایتالیتی، اما جامپ ها رو چرا میزنن؟ این جامپ اونجا برای چی آخه؟ زانتیکس خط وسط رو نگه داشته. موفق میان برای ترید. فلیمز کاری از توش نمیبره. دانک موفق تر. شیرو یه شات سنگین. دابل کیل برای این اسنایپر. اسنایپر چچنی که میگن همینا. سرعت بازی وایتالیتی کمه. Probably one of the weaker players alongside Magix, right? He still goes for all those body shots. He's very easy to overwhelm. It's difficult to get multi-kills as an A anchor. So the fact that we're seeing Shiro regularly orb out of spawn, double setup, freeing up Zontix to spot mid as well, that's a big problem. Vitality clearly wanting to punish this A bomb site, having trouble getting even in.
And it's another one of these moments where for Vitality they're kind of kicking themselves. They had the man advantage. They're on the more favored side. You think that شیرو خیلی داره خوب واسهشون بازی میکنه واقعا. الان دو تا امتیاز شیرو واسهشون گرفته. خیلی سنگین داره میزنه. خیلی محمد اما راند هفتم باز هم بای هستن بازیکن وایتالیتی. already رو لاسمانس دومه. Plenty of util dropped for Zontix to play around, and this is annoying, right? Because Shiro in this round isn't actually playing with him over towards A. He's instead kind of responsible for middle. He can float back over, sure, but it relies on Zontix buying time. So that's where the dropped util comes in handy. It keeps the pressure on of two players here. The info that's available suggests Zontix میره برای بریک. تایمینگ بریکش خوب نبود. همین دلیل نتیجه خاصی هم به همراه نداشت. باز هم حمله آغاز میشه به سمت بام سایت ای. زانتیکس دابل کیل برای این بازیکن. شیرو شاتش لند نمیشه اما دانک اونجا حضور داره. 4 کانتر توریست روی بام سایت A هستن و فشار بسیار سنگینی رو دارن تحمل میکنن. بازیکنان وایتالیتی قفلم کردن روی بام سایت A کلا. ول نمیکنن بابا، ول کن برو اونور بابا جان. دانک به دنبال گرفتن فکا، به دنبال هانس. Save anything but assured here for Vitality as Don comes sneaking in. 10 seconds is more than enough for Don to clear these corners. Now he knows one left. Does it, final bullet. And that is a salt in the wound moment for Vitality. They don't even get this save. They don't play the round. They don't attempt it. And they get out with nothing. Don shows no mercy. نایس بلد. بلیتون نگن نمیشه اصلا. تو خون روسای این کلمه. نایس بلد. Yeah, I mean, with so many aggressive pieces, he's able to play a very static AWP, one of the more passive AWPers, but so much value on this A site in just 3 rounds won from Spirit. And this is a big problem for Vitality. It's like they want to try and avoid Donk. They want to try and slow his roll out of the gate. But that A site is not a saving grace for Vitality right now. Oh, yeah. I don't think it will be. This setup, the fact that Shiro has never once felt the pressure to rotate. He's always leaning over towards mid, but they've never pulled him out of position. You can't expect to break through that AWP rifle hold. It's so strong. چه نیدی نصف هلس پوینت زایوو پرید. حالا خطا رو باز میکنن، اومدن داخل کانکتور. اسموک بیمن حالا پرتاب میشه. چه تایمینگی. نباید به روی اسکوپ دوم سمت کانکتور. اسکوپ دوم کمی اسکیو خطرناک هست. ایپکس، فیمز، اسپینکس وسط در دستان بازیکن وایتالیتی. از مولی خودش استفاده میکنه. زانتیکس خیلی راحت شیرو جلوی فرعی بعدیو گرفت. اونور خطا باز شده. زانتیکس ببینیم میتونه کارتزی بکنه یا نه که کارتو تمام میکنن. اسپینکس فشار سنگین میاد روی کی و حالا تک به تک. اسفینکس و زانتیکس. یعنیچ کوبی But even then, that's far too close. You're cutting it fine, sure. But you put it right, and it was the same sort of story on Dust 2. Vitality would get to these clutch positions, these moments where the individuals are given the leg room to excel and they couldn't take them over the line, and that map ended up going in favor. Vitality درخواست اولین تاکتیکال تایم اوت. A is just off limits, and no amount of pressure that they put towards B yet has changed that fact. Spirit feel in control of this game, and at 4-all, with a streak going their way, moments like this. What on earth was this? Donk jumping. They might never come to matter.
Zontic's util has just been incredible on this CT side, right? He's getting drop smokes and molotovs, but he is making use of them every single time. 4-4 نتیجه بازی برابر. کامبک تکمیل شد. Hitting great HEs. And he's not been too tame on this A main position either. He's making these wide swings off of spawn, making sure Vitality hear his presence in this position. What that does do is force Vitality to take A main with a Molotov, with a smoke. And so Spirit always know it's coming. It feels like they're always set up for this A hit. Vitality can't just walk into A main, and if they did, there's an AWP waiting. It's almost painstakingly clear that the plan was بار دیگر سمت وسط. What do you do when your plan یه نیده دیگه. فلیمز منفی 40 test for Apex, the test of his metal. با HP 60. Finally seeking to try and pressure Dark a little bit more. The bomb dropped back outside of B. But at this point, after so مولی با مولی خیلی سریع جواب میده. دانک down there time and time and time again. Is this too obvious? Is this too clear? Chopper's getting به تاپای میچینن. یه نیده دیگه. چقدر نیداشون داره خوب میافته. مزی به زحمت. خود مزی اسفینکس حالا خطو باز میکنه، اما هنوز کار تموم نشده. الان میتونیم بگیم کار تموم شد یا نه هنوز تموم نشده. چه اتفاقاتی قراره بیفته تو ادامه این راند؟ زانتیکس شیرو تو موقعیت 2-3. مزی با HP 3. آخ شیرو اگر میتونست اون فرگو بگیره شاید یه روزنه امیدی به وجود میامد، اما اتفاقی رقم نخورد. Yeah, just keeping the pressure on, jumping through smokes. It may be 3 stacked, but everyone's so focused on that connector position. As both B rounds won by Mezzi with a double entry. And it feels like if plan A hasn't worked, well then this B site has got to fall as Vitality's back up. Don with something to say about that. Magix is going to continue to play the AWP. He needs to be getting a little bit more. وایتالیتی بالاخره پس از سالها موفق میشه یه امتیاز دیگه بگیره. چقدر سخت. دهنشون سرویس شده انقدر نید خوردن. خیلی وقتا قبل که برسن به بام سایت نصف هلسشون رفته. Clearing close position with a Molotov. Donk doesn't want to use his smoke. He wants to meet them head on. خطرناک. ایمین اسموک نشده و خطا رو دارن باز میکنن ماجیکس. And they leave Mezzi to lurk in through lower while he's getting wrapped on. The bridge over the river here for Chopper. 2 نفر خط تاپ میدو رد کردن. سفینکس خطو نگه داشته. چاپر توی فایت موفق تر 3-3 میشه حالا رونده کار. شانس گرفتن ران رو دارن. اسموکا تمام اسپات ها رفرش شد. چیرو یا میاد داخل یا خیر. یه بریک نه چندان جالب. ایپکس موفق. مزی ترید رو انجام میده. شیرو موقعیت تک به 2 که چرا نرفت سیف کنیم؟ لگ رو چجوری فیکس کنیم؟ اگزیت لگ اگه آپلودتون بالا، اگه نیست که راهی نداره. آپدیت رو داده شما CS رو من 3-4 روزی از باز نکردم حقیقت. نمیدانم 3-4 روز که 2-3 روز. Chopper thus far has done a great job outcalling Apex, at least he did on Dust 2.
فلیمز خط پسیو موفق تو گرفتن اوپنینگ فرگ. اسفینکس دارن ترید میکنه اما فلیمز خیلی سریع پاسخ میده و نمیذاره ادوانتیج از دست بره چاپر و شیرو 2-4. And only scraps remain. A deagle, a UMP. Vitality's patience pays off. 4-on-2 as they keep on walking the walk. سمت کمرای لحظه اثبات شد. شیرو چاپر یه هیرو پلی داریم یا نه؟ بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. آمار شیرو رو دارن، اسکیپش میکنن میرن روی بام سایت بی. پیاس لباس چطوری چنگیز؟ والا من جایی رو نمیشناسم حقیقت، ولی میدونم مثلا شاید تو آمازون یا شاپای خارجی گوگل بزنی پیدا میشه. تو ایران که نیست اینا، باید از شاپای خارجی بخری. فکر کنم آمازون اینا یه چرخی بزن شاید پیدا شه. اگزیت لگ بچه راجع به اگزیت لگ خیلی سوال می‌پرسین روی چی بذاریم فلان مهمان. آقا اگزیت لگ روی هر نتی با هر شهری با هر پی سی اصلا همه چیش یکسان نیست. یعنی شما اگزیت لگ که میگیری کانفیگش یو سی پی تی سی پی داره و سرورها همه چیزی میتونم بهت بگم اینه که سرور تو اروپا بگرد، بقیه‌شو انقدر باید بالا پایین کنی تا ببینی کدوم یکی واسط کار میکنه. تنها راهش همینه، هیچ راهی نره. And like we said, even going into this half, 3-4 rounds, that could be enough for Team Spirit. They've already done it. بد دستی یورو. The fashion they found those 4 rounds. Still can be. No AWP, no kits. In for a penny, in for a pound. تیم اسپریت جیکوب خود چیزش هم حساب کنید تو دوتا اینا خیلی معروفن. اوتوسیتی نه، اوتوسیتیش به درد نمیخوره. واسه کانتر البته به درد نمیخوره. کانتر یه گیمیه که بیشترین پهنای باند آپلود رو نیاز داره بین گیما. واسه همین کلا داستان اگزیت لگ روش با بقیه گیما فرق میکنه. لامصب المیرزا مرسی واسه فالو. چشم گرفت نیکنیم لامصب المیرزا. خوش اومدی لامصب، خوش اومدی. زایبو اگرسیو موفق. اوپنینگ فرانک برای وایتالیتی. زایبو ببینیم آیا اعتماد به نفسش برگشته یا خیر. قدرت SMG ها رو شاهد بودید. این هم از اسفینکس. ایپکس نمیدونه باید چه کار بکنه زیر این همه فشار. روی فیبر نوری 2-2 فرانکفورت. And with just Apex left standing, it should only be a matter of time. There's Magix to close. Apex علنا نمیدونست چی کار کنه آجی. شول کرد. جونیور اسپریت بوده؟ ساول بابا. But Zaiwu has shown up in spades to this series, and now we're going to need more than ever moving over onto Vitality's defense. 7-5 right now as we enter the final half of this semi-final. خب میریم برای شروع نیمه دوم. 7 اختلاف 2 امتیازی بین وایتالیتی و اسپریت. حالا جا به جایی و باید دید که وایتالیتی سمت سیتی میخواد چه بکنه تو این مپ. سخت و دشوار. And Shiro rising to the occasion for Spirit in a stalwart defense over towards A. And for Vitality, it's been Flames and Mezzi really making a difference here. And now the hit comes in
بریم واسه شروع کار. مزی موفق تو گرفتن اوپنینگ فرانک. داین تریدو انجام میده. مزی تنهاست روی بامسا شروع کارشو تموم میکنه. اپکس از راه رسیده. سعی در گرفتن فرانک موفق هم هست. واسه میشه روند کار تیفور پلن شده. یه فلش کمی زود خطو بازکشی رو کارشو تموم میکنه. 3-2 اسپینکس باش به 2 زنده است و یه جورایی یه زامبی محسوب میشه. اینجا با هدشات هم کارشو تموم میکنه. شیرو زایوو چه دوالیز پاره‌ای دستشه و شیرو کارشو تموم میکنه. اسپریت موفق تو گرفتن امتیاز. توی این بازی که چیز کرد نیکو آیجیل بود، ولی خب چون ستاپ به هم میریخت نیکو وسط نشسته. اون داستانش فرق داشت چون استندین بوده. در اصل آیجیل وسطه. یاری چه دلغایی کیه؟ نه استوی آیجیل نبوده تو این تورنمنت، نیکو بوده. آیجیل دیفالتشون اوکسیه. تو اون تورنمنت که استوی اومده بود نیکو آیجیل شد. فلیمز فرگای رد و بدل میشه. اپکس و زایوو. C4 دورترین نقطه از هر دو بام ساید دراب شده. شاپر ماجیکس Job's not done yet though for Vitality. They've made a name for themselves here in this second round, but now they've got to deliver on that promise. شانس گرفتن راندو داره وایتالیتی، هرچند اینکه شیلد یک دارن میتونه همین کار رو سخت بکنه. زایوو موفق. خود زایوو چه اسپری کنترلی که سر نفر دوم. So impactful, so consequential is winning that round, right? They're hard to come by on CT side. Spirit showed us exactly that. And a hop, skip and a jump. Vitality. اوقی دانک نتونسته اون فایتو بگیره. یارو لند کرده جلوش بکون. ماجیکس فقط به درد بخوری میخوره. Spirit started so strong yet didn't keep it up. They feel like they مزی آماده اثبات کرده اونجا حریفش رو. برمیگرده عقب اسفینکس. یه ریپیک دیگه این بار از نید خودش میخواد استفاده بکنه. دانک سنگین زد اون فرک رو. سفینکس غزل خدافزی و اون رو گردن خودش رو از دست داد. میان برای ریکاور کردن M4. ای چقدر بد بازی کرد وایتالیتی. این چه چیز زشتی بود اصلا. عجیب. Feels like we're back in Dallas. Fantastic entries, and yeah, Apex knows he let his team down with that one. Can't rage at anyone but himself. No, it's one of those moments, those seldom moments for Apex where there's no one left to blame. He knows that he made the misstep there, that one's all on him. And in the same way, he'll be a harsh critic of his teammates to try to get the best out of them. خیلی مسخره بود حرکتی که زد جدی ایپکس. That is a very ugly way to have extended an olive branch back to Team Spirit into this game. Mac 10. Unlucker. Force buy back up here for Vitality. هنوز یک امتیاز اختلاف هست. اسپریت
نیاز داره یه امتیاز دیگه بگیره تا تو اسکوربورد روند بازی رو برابر بکنه. زایوو اگریسیو فلیمز با تلاش بسیار زیاد موفق میشه اگه زایوو رو ترید بکنه، چون عجیب غریب اصلا رفتن تو چاپر میاد داخل یا نه. فلیمز حواسشون هست یا نه. ایپکس چک میکنه تو ادامه کار. ماجیکس موفق 3-3. فلیمز چرا خطو باز کرد؟ چرا فلیمز لو اچ پی باید اون خطو باز کنه؟ دانک اومده روی بام ساید، چه خوب از موقعیت به وجود اومده استفاده کرد. Will they get there and deal with Donk before that bomb can join him? Right now, it's all eyes on Donk. Holds the line. Vitality, it's left to Spinks, who's got that one on a platter, but the bomb is going the other way. He needs to grab that kit. He needs to move right now because Spirit have already sent. بابا خب نمیان اینور، تابلو نمیان اینور دیگه وقتی رو کشتی. Will he consider this round? Vitality have had the tendency to say این in از چه؟ almost every CT situation across this یه موست series. صورتیمون And this نشه. will continue. Spinks calls it in. And Spirit level up. جداً چنده شاج. کیبورداشون خیلی متنوع ولی موساشون درصد زیادیش جی پرو ایکس. بگیرم بفرستم. حالا گرفتی هم گرفتی. فقط موس کم باید بذاری ها. خب من قد پول موس باید وبکم بخرم مردی. اگه وبکمش هم میگیری قبول. موسکیو خود چیه؟ هست هم علامت تعجبه رو بزنی مدلاش رو میده. 8-8 نتیجه بازی برابر. وایتالیتی روی باخت که داره میاد از این تیم. Another aggro B play. We saw this punished when Spirit went for the same. This is a nice change. Caught with nades. Boost over the top. حرکت بسیار جذاب و قشنگ. نه انگلیسی. Because the rest of الان Vitality تعجب smokes موس coming into this انگلیسی. round. They want to try and delay the A play. I think they're anticipating that that's going to be the goal of Spirit here, as has so often been the case. But Flames gets caught going wide. They don't have to respect that. زایوو بزن. They're going to blow it open. پپ و توپا رو بزن. لعنت شده. ای بابا. اوه. And Zywoo's hounded down. It's got to be Apex, who can't live up to the task. Now it's the Merriman's turn, taking up the position of the fallen star and the fallen IGL. چه کال به موقعی دادن در رفت. Yeah, I love the reset call here. Very good idea. Go back elsewhere. Give Zontix the weaker weapon to go in first. And trade should be available for Spirit. They know the Vitality will have stacked up that A site and now clearing the flank. It should be a clear plant. Spirit thinks so. Chopper deserves a great deal of credit for these reads, for the setup in the first half. I know the B site was massively problematic, but the A hold حیف شد شانس داشتن این راندو واقعا بگیرن. زایوو نمیزنه. The constant outpositioning of Vitality, in spite of not always finding the opener. It's been so valuable. By the time Vitality even adjusts to what's happening in this game, Spirit are 3 steps ahead. Wembley, do you like saving? I thought so. At least it gives us that beautiful fire. And this one's heating up now on the 3rd map of this semi-final. Team Spirit take the lead back. The Spirit here, undefeated on Anubis since their Katowice run. And an open runway on the favored side of Vitality that are all in, that are running the risk of getting broken.
You feel لاجیتک in full فکر کنم الان 8 control. The تومانی question بود. is now poised to Vitality. یه زمان Can 8 they do تومن anything رسیده to بود. change that? Going to be aggression up the lane in middle. Very quickly done for مزی Messi. اگریسیو سمت تاپ مید موفق توی گرفتن اوپنینگ فرکس. چه سورپرایزی از راه رسید توی راند 18 هم. There's one way to find the opener. Back-to-back rounds, Vitality make a play and it pays off. اکثرا خیلی ریپرو داره. As they try and respond in the middle of the map. ادوانتج در دستان وایتالیتی. Left open and it's been very well read yet again. The hole found. Vitality still want to make plays. Nothing wrong with this. Continually gathering info. Another B flash. Getting aggressive. یه پاپ فلشه دیگه سمت بی مین. Yeah, this is Vitality playing with a lot more confidence, and in this situation, it's rewarding them with a lot با more info. روتیت هم بدن هرچند چه اسموک هایی Of how this round is panning out. پرتاب شده. یه بریک به موقع زایفو موفق. چقدر به موقع بود این بریک پشمام. Holy shift. زایفو تو ادامه کار شیرو و ماجیکس فرگا رو برمیگردونن. فلیمز 84 تا دمیج. شیرو چه خطی نگه داشته بود. ایپکس سورپرایز. مزی آیا میتونه کاری اصلیش ببره یا خیر؟ خطا رد کردن به سمت بام سایت. مولی پرتاب شده. بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. فلیمز با HP 16 و اینجا کارشو با نید تموم میکنه. What a round for Shiro again. He must have heard Taj that. Al Fazli. He was absolutely eyes on the prize on Apex's rotation. And that is a worse way to die. امروز کارفرمانش به یکی میگفت اگه این سری کوتاه کنی من بلندی میکنم. Gets caught with bomb in camera for crying out loud. That would have ended the round then and there, you feel. But dependable, malleable. آنتیلاگ امدی نفیکس شد. Holds his own. And Spirit streaking together a T side. And this is all despite Vitality finding that 4-spy win. It matters not. Lead locked. Magix might not put up superstar numbers all the time, but he's been in this team for a long while now. Chopper has always wanted to keep him around. When he first appeared on the scene, we said they're going to be able to mold him to whatever they want, and Chopper has done that throughout every iteration of this squad. And in those moments where he has to win a fight, when he's got the bomb over in camera and he's facing off against Zaiwu, the face of Team Vitality. واقعا حق وایتالیتی نیست این بازی ببره. یه پوش اگریسیو دیگه سمت تاپید. این بار چاپر جواب میده. از یک سوراخ دوبار گزیده نمیشه. این پلیر چقدر بد بدن با دو بنده گلبهی. For the first time, don't take that 5-on-4 clean. It's been back-to-back rounds. Spirit of one from a man down. Well, now what do they do with a man up? Vitality hope for the best with a stack in A main. 3 pistols, relying on a rifle on B. Spirit in absolutely no hurry. Don't go too soon. Those nades are lethal. Sontex makes sure of it, keeps them attuned to this position. This could still be a weapon given over. Zaiwu coming in with a swing. Fantastic spray, and the quick swap will let him down, but they're surrounding this B site with the بزن یه هیرو پلی تریپل کیل بگی عشق کنیم بابا ابوالفضلی مزی. این کاره نیستی با ابوالفضل. این یک. Mezzi's going to have to do more to slay the dragon. 1-on-3. Only 2 players here, and he knows about that. But روسن همشون روسن. Magix in this round. Mezzi gives it over. Booed by the home crowd. بعد این بازی ناوی ویرتوسه. No show for Vitality. And no save guaranteed, because look at that flank through spawn. From back-to-back grand final appearances to getting shut down in semis, that is the grim reality that Vitality are faced with as Spirit surge towards the finish line. 5 in a row now on this T side. And Zontix has been such a problem, an unsolvable problem for Team Vitality. It started on Dust. Yeah, he's the reason that didn't just go 2-0 right on the T side, finding so many multi-kills.
to push Spirit over the line, and even here on Anubis, responsible for multiple rounds on that A site. This is Spirit spilling over the brim and trying to steal this series away from Vitality at the final خب میریم راند 20. یه پوش اگریسیو دانک. چقدر راحت، چقدر چیل. دابل کیل برای این بازیکن. 7 HP شد فقط. 60 بار پوش دادن این بیم اینو. 60 بار. واقعا وایتالیتی چیزی نداره رو کنه. باید توی داستو کارو تموم میکرد که کیلنگ رو روش بستن. میشه اگریسیو خطرناک. Are still closing rounds from man down. This could be weird. Apex catches one and Zywo has to cover for the stairs. ستاپ تر و تمیز چه عجب یه چیز دیدیم از این تیم. This one on its head. Still far from a closed round. Bottom side open for the taking. Apex tries to stop the cross. ماجیک استرید رو انجام میده. اوه 2v3 now. If they can smoke off the temple side, Flames has nothing. بازی رو میتونن فکری بکنن. بله رفتن بی. عجب کالی. وای چاپر چه کالی داد. کال تاریخو داد. Vitality was scrambling A, and that bomb goes down over a B, the site that they just possessed mere moments ago. Are you going to save here? Are you going to save when this game may be done? If you do, Magic stops Flames flying through the smoke, and Zywo around too far. Match point, grand final point for Team Spirit. Let's see Vitality never even attempting these. It leaves you wondering what could have been if one of these rounds had gone their way. But as Zywo is relegated to the save and the rest of Vitality look onwards, it might be another sour memory in the playoffs as once more a chance of lifting that trophy looks to elude them, as has been the story all season long. And again he dies. Falls, no hope, no chance. اسنایپ هم گرفتن. Nothing yet again. خیلی دیگه سخت شد. God will not save the king today. Spirit truly are the Hydra. You try to cut the head off the beast, you try to deal with Donk. More grow back, it's Zontix, it's Shiro. Donk starting to find his footing all over again, and there's not a hero in sight for Team Vitality. Team Spirit absolutely blew onto our screens at the start of this year. A mainstay. خیلی کال خفنی داد آجی. خیلی کال خفنی داد. گوسپیت شد وایتالیتی تو راند قبل. And to take us to the map that we didn't get in Dallas in the grudge match, in the revenge match, and only give away one round in the second half, well, that is sending a message. 6 rounds in a row, looking for that 7th, that cherry on top, that sweet feeling of success. And nothing in this half has screamed Vitality or in it. راند 21 12-8 اسپریت توی یک قدمیه رسیدن به فینال. A close-knit scoreboard for Vitality, but one that hasn't propelled them into these rounds. A safe style of play in the saves, never wanting to risk it at the end of rounds, instead taking them early. And those risks have banked up. I mean, none of these saves have, almost none of the saves on this map have been successful, right? Spirit have hunted them every single time. They know the value of removing those guns. Spirit going through for the throat. زمان داره کمتر و کمتر میشه. با یه جالبی اصلا نداره وایتالیتی اصلا. یه مالیه دیگه توی کان با مالی جواب میده اسفینکس. میجر اسفینکس یو اس بله. حالا خط باز میشه فلیمز. بیش از یک فرگ نصیبش نمیشه. دوباره برمیگردن عقب، سعی دارن بازی رو پیچیده بکنن. چاپر از مولی خودش استفاده میکنه. ببینیم آیا میرن داخل یا نه. چه فشاری میاد چاپر. اما باز هم روند ادامه پیدا کرده به سمت بام سایت بی. دانک ترید رو انجام میده. 3-2 ادوانتیج رو از دست دادن لطفاً. اسپریت تایم زیاد نیست، باید سیفو رو پلنس کنه. اپکس اونجا حضور داره، دینای میکنه.
خود ایپکس دابل کیل برای این بازیکن و هنوز بازی ادامه داره. تیم‌های ملی بخوام مسابقه بدن کی اول میشه؟ روسیه فکر کنم. 3 rounds. And Spirit call a timeout. They had everything they needed to close this series here and now. One blemish on a near flawless T side. Unlike Donk to make those mistakes, but trusting in the call that B was clear. تو ترکیه و دبی میجر نذاشتن تا حالا ولی خب تورنمنت بوده. Can Vitality overcome those demons of crumbling when it really matters? Because it matters now. 3 rounds. بریم راند 22 اگریسیو سمت ای مین. They finally break a streak of 6 from Spirit. Now need to embark on one of their own and this یک بریک مزی روی بام سایت. مزی کارشو تمام میکنه. ماجیکس با چه سرعتی رسیده. این سونیک اومد تو. دایوو موفق 4 به 4. باید بیان برای ریتیک و کارشون بسیار سختیه. نید خیلی خوب. این بار هم جواب میدن نیتو. دست به آیتم. زایوو و چاپر فرک هایی که حذف شدن. فلیمز موفق 3 به 2. زانتیکس و شیرو حالا خطو باز میکنه. موفق تر خطو نگه داشته. دستو میذاره رو تیر و شیرو تمام. تیم اسپریت تیم اولی است که توی تورنمنت بلاست پریمیر اسپرینگز فاینال صعود میکنه به مرحله گرند فاینال. جی جی. حاج حسن تسلیت میگم. First arena grand final since IM Katowice all the way back in February. We all know what happened there, Bubsy. Spirit looking fight in form. Yeah, and a big kudo also to the guy Chopper, right? He's played such amazing T-sides. I think we're going to be talking about, of course, that Vitality is a little bit too easy to play with, right? But on the likes of the other side, he played lights out. خیلی هیتر داره. Talk about a bounce back from the Dallas 0-2 to now actually putting Apex in your pocket. The calls from Chopper on that last half were immaculate. He was in his opponent's head. The reads were correct. The timings were correct. All of the aggression that Vitality basically threw at Spirit, and that's the word I want to use, threw at them, knew how to handle it, no problem, had the good fakes towards the very end. These clutches, man, it hurts for Vitality, but you gotta say this is deserved from Spirit. ناگهی بره فینال اسپریتو میزنه. سخته خیلی سخته زدن این اسپریت الان. Yeah, and I mentioned that guy in the picture before, right? Shiro, that he needs to بازی کجاست؟ لندن.